دوره اثربخشی باشه. حاصل تجربه 17 ساله است تو حوزه امنیت توی صنایع مختلف از حوزه بانکداری بگیریم تا اویل اند گس. عرضم حضورتون من که حرکت کنم دیگه میتونم نیاز نداره دیگه، نه؟ سخت میشه ها. این حالش آزاد باشه. خیلی خوب. با اسمس میگه صفحه بعد. من قبل از اینکه شروع بکنم یه استارتاپی معرفی بکنم. حالا فارغ از موضوعاتی که طی یک سال گذشته در کشورمون اتفاق افتاده، خیلی از دوستان متاسفانه مهاجرت کردم. من دوست داشتم مهاجرت کنم، چند تا سفر رفتم کشور مختلف، در نهایت انتخاب کردم تو کشورمون بمونم. یه استارتاپی رو به نام کمان امن دیاکو تو محوریت معاونت فنی و آموزش جواب دانشگاه سنت شریف ثبت کردیم که بتونیم حلقه‌های گم شده‌ای که تو حوزه آموزش تو کشور ما توی این سالها به عنوان مدرس همکاری دوستان پیدا کردیم و رفع بکنیم. کمان امن دیاکو یه اسم کردیه، توی اسناد تاریخی به اسم پادشاه میشناسن، در حالی که یک فرمانده دلیر بوده که عادل بوده، سیاستگزار خوبی بوده، قدرتمند بوده. ما می‌خوایم تو حوزه امنیت سایبری کمان امن دیاکوی امروز باشیم. حالا فارغ از اسلاید که کانسپچوال و مفهوم لوگومون رو داره تشریح می‌کنه، کانسپت لوگومون بالا دیاکو هستش، این کره ارتباطات فناوری اطلاعاته، این کانسپت سیاه‌سفیده و در نهایت لوگو اصلی این شرکت استارتاپی رو ترسیم کردیم. چیزی که خیلی مهمه تو دنیا تو حوزه امنیت به عنوان یک ماژول یا راهکار لاکچری نگاه نمی‌کنن. مثلا بگوییم پتروشیمی موبیل چون رفته سمت امنیت، ما هم سراغ امنیت داریم، یا چون الزاماً نهاد بالدستی مثل سازمان پدافند یا پلیس فتا یا مرکز راهبردی افسر ریاست جمهوری اعزام کرده سمت امنیت داریم. حالا اینجا حالت همایش و سمینار داره. من اصلا کلاسام یه طرفه رادیو بیس نیست، معمولا پینگ پونگی با هم صحبت می‌کنیم. تا پرین دانشگاه بیزینسی تو دنیا دانشگاه بیزینس اسکول هاروارد میشناسین؟ با بدون فیلتر نه اون ور نه این ور به راحتی میتونی وارد مجله آنلاینش بشین به اسم hbr.org. به زبان انگلیسی محتوای خیلی غنی داره. تاپ‌ترین بیزینس اسکول دنیاست. کشورهای توسعه یافته یا کشورهای حوزه خلیج فارس آدم‌هایی که از وضع مالی خوبی برخوردار هستن میرن توی بیزینس اسکول که لیدر یک حوزه‌ای باشن. توی هاروارد بیزینس تو حوزه امنیت میگه امنیت برای چیه؟ تداوم امن کسب و کار. شاید یکی از مشکلاتی که خب باب میل سازمان بالدستی نباشه و میخوام اشاره بکنم، چنین دوره‌هایی رو اول باید برای مدیران عامل، مدیران ارشد، اعضای هیئت مدیره برگزار بکنن که بلوغ امنیت دنیا از بالای پایین میره، نه از سمت من کارشناس. موضوع دوم که شاید الان توی مجلس دارن کاراش انجام میدهن، موضوع قانونگذاریه. راجع به قانون GDPR آشنایی دارید؟ شنیدین؟ کسی نشنیده چی؟ جنرال دیتا پروتکشن. یه قانونیه توی اتحادیه اروپا ثبت شده. این قانون اشاره میکنه اگر سازمانی چه نهاد دولتی چه نهاد خصوصی اطلاعات شهروند اروپایی رو پردازش بکنه، من عذرخواهی میکنم، من بعد از کرونا 2 دقیقه صحبت میکنم خوش میشه، اطلاعات شهروند اروپایی رو پردازش کنه، اگر به هر علتی به غیر از جنگ نرم و جنگ فیزیکی این اطلاعات نشر پیدا بکنه، اون شرکت خصوصی باید ضررزیان بده. چه قانونی تو کشورمون داریم؟ نه. اگر داشته باشیم کلی مزیت داره. یکی این که فراد، کلاهبرداری، فساد کوچیک تو حوزه آیتی هست کم میشه. موضوع دوم شایسته سالاری. هر کسی هر توانی که داره به اون جایگاهی که میخواد میرسه. چرا؟ چون مدیران عامل یا اعضای هیئت مدیره آدم‌هایی رو باید انتخاب کنن شایسته باشن که اگر فردا روزی اتفاقی برای سازمان افتاد که اون مدیر عامل باید تو نهاد قانونگذاری مثل قوه قضاییه پاسخگو باشه، از موضوعی که کارشناس درست رو انتخاب کرده باشه چی باشه؟ مطمئن باشه. پس یعنی قانونی کمک میکنه فضای امنیت به سمت بلوغ حرکت کنه. پس امنیت برای چی مهم بود؟ یه حالتی ترتیب می‌بینیم دیگه، تداوم امن کسب و کار. به غیر از این هیچ دلیل دیگه ای نداره. یه مثال بزنم،
شما اکثر شرکتاتون یه شبکه آیتی کوچیک و بزرگی داره، درسته؟ همتون وبسایت دارین؟ اگر خدایی نکرده توی وبسایت شما مثلا ارزشی هم براتون نداره، تو شبکه سازمان نیست، اون سپاری شده، یک شعار سیاسی، یک لوگو بعدی، عکس بعدی بیاد، می‌بینید چه تبعاتی داره از نظر نهاد بالادستی. پس خیلی مهمه دیگه. پس تداوم امن کسب و کار اهمیت پیدا می‌کنه. این استارتاپی که ما ثبت کردیم با دوستانی که تقریباً 10-15 تا تو این حوزه هستن، تو حوزه امنیت شبکه، تو حوزه امنیت اطلاعات و تو حوزه امنیت سایبری راهکار ارائه می‌کنیم. یه نکته‌ای که سال‌هاست تو کشور ما خیلی سعی کردیم فرهنگ سازی بکنیم، امنیت اطلاعات با امنیت شبکه با امنیت سایبری سه تا مؤلفه مجزا هستن، در حالی که با هم همپوشانی دارن. بابت امنیت اطلاعات بر رزومه دوستان می‌گذارم، می‌خوام اینا رو تشریح کنم. وقتی میگیم من متخصص امنیت اطلاعاتم یعنی چی؟ یعنی من متخصص استانداردهام، آدم فنی و هنزانی نیستم. روی راهنماها، دستورالعمل‌ها اشراف دارم، مثل طرح همسازی افتا، مثل ایجاد و کنترل امنیتی ظرف‌های آمریکا، مثل استاندارد NIST. میشناسید نیستو؟ یک مؤسسه استانداردی هست تو کشور آمریکا به نام NIST، مثل سازمان استاندارد ایزو رو میشناسید؟ بله، خیلی هم احسن. ایزو برای درب آب معدنی هم چی داره؟ استاندارد داره. اون سری از استاندارد ایزو رو ما استفاده می‌کنیم، میگیم سری S 27000. مثل چی؟ 27001. مثل چی؟ 27002. 27001 ISMS الزامات سیستم مدیریت امنیت اطلاعات. 27002 چیه؟ کسی میدونه؟ کد آف پرکتیسه، راهنمای ISMS. 27003 چیه؟ راهنمای پیاده سازی ISMS. 27004 KPI، یکی از حلقه‌های گم شده تو کشور ما، شاخص کلیدی عمل کرد. الان من قهرمان کارشناس امنیت تو سازمان شما باشم، شما به عنوان مدیر من چجوری احراز می‌کنید این هزینه بیت المال یا هزینه شرکت خصوصی رو به نحو درست تو حوزه امنیت صرف کردم؟ چجوری تشخیص میدیم؟ میتونیم بگیم؟ شاخص ببین چیه؟ من یه پروژه انجام دادم، یه فایروال خریداری کردم. شما به عنوان مدیر من چجوری میتونید کار من کارشناس قهرمان رو احراز کنید؟ نه مجاهدم نه منافق، آدم قابل اعتماد. برگردان چه کم شد، درسته؟ کارم رو چجوری احراز میکنید که این کار به نحو درست انجام شده؟ فارغ از استاندارد، تو استاندارد شاخص نمیاره. استاندارد نگاه 1 2 3 4 علی در تو دنیا بهش میگن KPI، شاخص کلیدی عمل کرد. یعنی اگر من پروژه مثلا SOC، مثلا هوش امنیتی، مثلا طرح همسازی افتا، هر استاندارد، هر پروژه تعریف میکنم، اگر تو شاخص نباشه هیچ کس به درستی نمیتونه کار منو احراز کنه. هر کسی هم احراز میکنه نظر قابل احترام شخصیش. مثلا این KPI شاخص کلیدی عمل کرد. یعنی چی؟ یعنی مدیر من میگه آقای قهرمان 800 میلیون تومان X تومان هزینه کردی، رفتی فایروال خریدی. الان که فایروال خریدی نسبت پارسال چه فرقی کردی؟ من باید نمودار در بیارم میگم پارسال اینا رو رصد نمی‌کردیم، الان داریم رصد می‌کنیم، حمله دیداس داریم، حمله بروت فورس داریم، پسورد رو در بیاریم. درسته؟ اگر شاخص کلیدی عملکرد رو سرچ فارسی کنید کلی مقاله قشنگ هست. انگلیسی که سرچ کنید بهتر. حتما تو پروژه‌هاتون از پیمانکارهایی که تو حوزه امنیت تایید امنیتی دارن KPI بخواید. اگر فکر می‌کنید تو تهران پایتخت الان همه شرکت‌ها اینو میدونن، نمیدونن. شما به عنوان کارفرما با توجه به ترند روز KPI مطالعه کنید. من سالها تو بدنه پیمانکاری بودم، دارم نقاط ضعف رو میگم دیگه. تو کشور ما خیلی میگن تحریم بدبختی، من اعتقادی بهش ندارم. شما تاپ ترین محصول امنیتی رو بخوام تو کشور هست، فارغ از موضوعات بکدور و شیطنت‌های کشورها جاسوس محور. اگر بگیم سواد نداریم، به زرس قاطع میگم دانش هست. یه محصول امنیتی که تو کشور ما وجود داره، واقعا محصول بومیه، فارغ از اینکه بلوغ داره یا نداره، محصول آنتی ویروس پادویش. من تبلیغ کننده پادویش نیستم، ولی اگر توی گوگل سرچ کنید خانم نگار شباب، نوشین شباب از بچه‌های چی بودن؟ مهندسی معکوس این نرم افزار بومی بودن. همین الان با گوشی‌ها سرچ بکنید نگار شباب، نوشین شباب، کجا هستن؟ یه کسبره. پس بچه‌های ایرانی دانشی داشتن که اون وقت با یه فرش قرمز دارن چیکار می‌کنن؟ میبرن. به نظر شما مشکل تو حوزه امنیت چیه؟ بودجه نداریم؟
الان مشکل شما تو سازمانتون چیه میتونیم بگین؟ فقط بودجه؟ منابع دیگه چی؟ نه با آیتی مثل یه خدمات مصرف کننده است. دیگه چی؟ چیه مدیران برو؟ نگاهشون چیه؟ نگرش. دیگه چی؟ کار زیاد. همبدی نه؟ کار اصلی نرسید. حجم کار زیاده. درسته؟ به نظر شما چی کار بکنی بهبود پیدا میکنه. شما فکر کنید نفر اول متولی امنیت تو کشور. تو شورای عالی مجازی شما هر چی بگی همه اتفاق میفته. چیکار میکنی به نظر شما؟ چون نقد فایده نداره. تا صبح میتونیم همدیگه رو نقد کنیم. نقد خوبه که همراه با چی باشه؟ راهکار، تفکر انتقادی. الان به نظر شما چیکار کنی مشکل رفع میشه؟ کی گفت پول؟ شما گفتی؟ تو چه سازمانی هستین؟ شهرداری. با شهرداری حالش خوبه. همین از شهرداری فهم میگیرن. من به عنوان کارشناس امنیت بعد کوچ‌تر شما هستم. هیچ اعتقادی ندارم پول نیست. چون تو اکثر پروژه ها ناظرم. پول به شدت هست ولی درست خرج نمیشه. ما الان توی سمینار میخوایم راهکار درست خرج پول بیت المال رو در جهت منافع سازمان چا کنیم با هم دابل چک کنیم. یعنی من یه سری موضوعات میگم، یه سری شما موضوعات باید بگید که چا کنیم لسن لرن داشته باشیم. پس امنیت اطلاعات چی بود؟ تو لینکدین فعالیت میکنید؟ میشناسید لینکدین رو؟ من بعد از لطف دوستان و نهادهای بالادستی و پایین دستی و دعای خیر پدر مادر عزیزم مدیون پلتفرم لینکدینم. اگر تو لینکدین هستید فعال باشید. فارغ از لایک و خنده و دوستی و جوک خیلی کمک کننده است. همین الان با شرایط تحریم ما پروژه تو خاک امریکا داریم، تو سنگاپور داریم، تو آلمان داریم. دلاری هم داریم کسب درآمد می‌کنیم. اینو خواستم بگم که حوزه امنیت اگر مهارتی کسب کنید، مهارتی میشه قلق انجام کار. به راحتی میتونید پول در بیارید. من پکیج فروش موفقیت نیستم. حوزه امنیت حوزه بکریه. این خانومی که تو آلمان دستش می‌لرزید صدر بود چی بود فامیلشون؟ خانم توییتر بارها توییت کرده آقا ما فرش قرمز برای متخصصین آیتی امنیت ایجاد می‌کنیم. اگر یک نهاد امنیتی یا متولی بیاد آمار میگیره قسمت اعظمی بچه‌های باهوش و تلنت با تجربه‌ای که توی کشور تجربه کسب کردن یا کانادا یا آلمان، یعنی تو حوزه آیتی امنیت هم داخل کشور عزیزمون ایران به شدت فرصت هست، هم خارج از کشور. من تشویق مهاجرت نمی‌کنم، انتخاب دیگه. الان مثلا رنج حقوقی شما چقدره؟ 10 15 20 30 چقدره؟ یه عدد میتونی به من بگی؟ 50. کی گفت 50؟ ببین چه سازمانیه بگیرا چک کنیم. خوب میگیرین آقا من الان تعطیل کنم ببین صدا تو تهران پایتخت با کلی تورم اگر شما 2-3 سال تجربه داشته باشید، من اینجا گارانتی میکنم فیلم رکورد بگیرید. تخصص تجربه کسب کنید، ماهی به راحتی 35 تا 45 تومن میتونید به راحتی در کنید. حالا اگر برونگرا باشید، خونگرم باشید، توان انتقال دانش داشته باشید، اون عدده میره بالا. عدد خوبی یا بدیه؟ کسی که کارشناسی آیتی داره 2 سال بیشتر کار نکرده. خوبه یا بده؟ کمه؟ متوسطه. بعد 2 سال خوبه دیگه. کی گفت متوسطه؟ شما چقدر درآمد داری قربان اگر محرمانه نیست؟ 5 تومن. خب برای کسی که 2 سال کار میکنه 35 چقدر کمیه؟ فارغ از شوخی. میخوام بگم پورتر نظریه پرداز مارکتینگش میگه اقیانوس آبی. یعنی ما برای استارتاپ تو حوزه حمل و نقل همتون میشناسید 15 ماه طول کشید سال 97 مدیر امنیت استخدام کنیم با پایه حقوق 43 میلیون و علاوه کارنامه کلی پکیج جذاب. سال 97 دوران اینقدر نبود. یعنی چند سال پیش؟ 5 سال پیش 15 ماه طول کشید. چرا بالا پیدا نکردیم؟ کلی رزوم‌های رنگارنگ می اومدن که ابعاد اصلی امنیت رو بلد نبودن. فقط توش کلید واژه بود. پس یکی از مشکلات چیه؟ ما نمیتونیم آدم خوب رو فیلتر کنیم. یکی از مشکلات کارفرما چیه؟ فارغ از مجوز افتاد کار خیلی خوبی کرده، فیلتر کرده که هر شرکتی نیاد مجوز بگیره، ولی شما باید مصاحبه کنید. خیلی از شرکت‌ها توان فنی مناسبی شاید نداشته باشن، یا اگر بدونن شما اشراف ندارید برای کاهش هزینه‌ها پروژه چیکار میکنن؟ من جسارت میکنم اگه همه نباشه خیلی لطف میکنیم. چون اومدین یه چیزی با هم لسنر داشته باشیم دیگه. من نظر
حساس و نازک قرار می‌کنم. چون اومدیم با هم چیز دابل چک کنیم دیگه، اگه همه باشه موبایل زنگ بخوره هیچ دوره اصلا ارزشمندی نداره. خب امنیت اطلاعات میشه استانداردها. شما زمانی میتونید بگین که متخصص امنیت اطلاعات هستید که با استاندارد رویه روال کار کرده باشید. همین الان با گوشیاتون تو لینکدین سرچ کنید، همکاران بنده خیلی اشراف ندارن که امنیت اطلاعات چیه. مثلا من قهوی سالها سیسکو کار کردم، تو حوزه امنیت نوشتم امنیت اطلاعات. من قهوی استقلال کار کردم، نوشتم امنیت اطلاعات. زمانی میتونم بگم متخصص امنیت اطلاعات فارغ از سمت، تکنسین، کارشناس، مدیرم که روی استاندارد سوار باشه. موضوع دوم امنیت شبکه است. زمانی که میگیم امنیت شبکه یعنی شما متخصص چند محصول امنیتی هستید. حالا بومی، خارجی، دزدی، کرک، کامرشیال، تجاری، فایروال، آنتی ویروسه. الان میخوام یه چیزی نشون بدم چقدر ما از دنیا تو حوزه امنیت عقبیم. هر کدوم از دوستان یک کاتگوری محصول امنیتی بده. مثلا فایروال یکی، دیگه چی؟ جان؟ چی نشون هانیپاد 2 تا، دیگه چی؟ UTM 3 تا، چی؟ IPS، IDS، IDP 4 تا، سندباکس 5 تا، آنتی ویروس 6 تا. آقا الان یه بودجه کلانی گذاشتیم، شما هر چی میخوایم بخریم دیگه، بگید دیگه 6 تا. همون شد. یعنی الان شما بودجه نامحدود گذاشته باشن برای شما 6 تا رو بخرید تمومه؟ تکنولوژی دیگه نمیشناسید؟ جان؟ کلین روم. اوکی. میگیم استاندارد کانسپت فیزیکی هم از 7 دیگه چی؟ مثلا موضوعات اصلی اصلا بهش دست نذاشتید. شما که میگین بودجه مشکل داره، آقا ساختار مشکل داره، همه اینا رو من خدای نقدم. هیچ عیبایی هم هیچ نقدی ندارم. ولی الان شما تکنولوژی ها رو نمیشناسید دیگه، این سمت ماست دیگه. دیگه چی؟ VM ویرچوال ماشین 8. VM محصول امنیتی نیست. میگیم ما برای محصول NSX کامپوننت امنیتی داره. دیگه چی؟ ابجد علی چی میشه؟ عددی خدا به درد بیاره. 110 تا تکنولوژی تو دنیا وجود داره. ما الان با هم کلود محصول امنیتی نیست، میگیم سرویس ابری 9 تا. 110 تا کاتگوری امنیت تو دنیا وجود داره. ما با هم 30-40 نفریم، 60 نفریم، چند تا گفتیم؟ 9 تا شد. یه آقای این سالها تو NSA آژانس امنیت ملی امریکا مدیر امنیت بوده، کتابی چاپ کرده. خواستید من به دوستان افتا یا مرکز پذیرشون بهتون بده. خیلی جذاب بود. 3 تا مؤلفه رو تو این کتاب 200 صفحه‌ای گفته بود، دیدم درد مشترک. یک، اینکه امنیت برای کسی مهم نیست. چه لایه ساختار حاکمیتی امریکا چه ساختار کشور. اونجوری که باید مهم نیست. بعد اینکه بتونم ریفر بدم، یه فیلمی هست، محتواش هم انگلیسی هست، هم دوبله، هم زیرنویس. هیچ صحنه یا اپیزود خاصی نداره و خانواده نتونی ببینی، مستنده به نام هک بزرگ. توصیه میکنم بنویسید. شب در کنار خانواده، همسر، پدر، مادری که تحصیلات آیتی ندارن ولی با تلگرام، واتساپ کار میکنن، حتما مستند هک بزرگ رو ببینید. راجع به انتخابات ریاست جمهوری امریکاست. اهمیت دیتا رو داره چیکار میکنه؟ بولد میکنه. چندین سال دوره توپ تانک فشفش گذشته. الان جنگ سر چیه؟ آقای دکتر سلیمانی هم گفتن سر چیه؟ اطلاعات. کشوری که دولتی که اطلاعات شهروندی کشور دیگر رو داشته باشه چیه؟ برده. یه مثال ساده میزنم بریم سراغ مبحثمون. توی تلگرام همتون اکانت دارین؟ دارین دیگه، درسته؟ الان تلگرام برای چه کسی؟ آقایی. مال کجا؟ شهروند روسیه، درسته؟ الان اون آقا میدونه دغدغه زن ایرانی چیه، دغدغه جوون ایرانی چیه. قبول داریم؟ تو تلگرام با هم مذاکره می‌کنیم، صحبت می‌کنیم. به راحتی انقلابی رو تفکیک خیابونی که چیکار کنه؟ ایجاد کنه دیگه. غیر از اینه الان تو مجلس سنای امریکا مگه بحثی سر یه اپلیکیشن به نام تیک تاک؟ چرا دارن جنگ میکنن؟ چون سیاسیه؟ جنگ سر اطلاعات. هر کشوری که اطلاعات بیشتری داره برده. الان کمپانی‌های بزرگ آیتی مال کدوم کشوره؟ متاسفانه ما چی هستیم؟ آقا ما که آدم مهمی نیستی، من قهوه دوستان چی؟ اطلاعات مهمی ندارم، اصلا مهم نیست من مهم هستم. اون کشور میتونه پردازش کنه. آقا مرد 35-55 سال راجع به چی سرچ میکنه؟ دغدغه فکریش چیه؟ قیمت تخم مرغ یا شاهد سالاری؟ به راحتی 1000 تومان رو میدن.
یه مثال دیگه هم بزنم بریم. تو دستبنده، خب یه دستبند ساده. به نظر شما این دستبند ساده رو من خریدم دیگه، درسته؟ من انتخاب کردم. تو گزینه‌ها بوده. مشکلی که ما و خیلی از مردم کشور دیگه داریم، ما انتخابگر نیست. بین گزینه‌ها میریم می‌خریم. گوشی چی هست اونو بخر. لباس چی هست؟ یعنی یک ساختاری موضوع ایجاد میکنه چه استانداردی رو بخون. اگر بتونیم انتخابگر باشیم بردیم. پس امنیت شبکه میشه محصولات امنیتی. امنیت سایبری میشه مجموعه از استانداردها و تکنولوژی‌ها در قالب پروسیجر، فرایند. من آخرین بار که تونستم توی دوره امنیت شرکت کنم 2013-14 کشور سنگاپور یه مدرسی از مؤسسه سنگ اومده بود. فارغ از مطالب جذابش گزینه جذابی گفت. و به نظر من ایشون آقای ایکس امنیت 3 تا استیجه. استیج یک چیه؟ آموزش. اگه میخوام نقدی بکنم این همه آموزش برگزار میشه، فارغ از اینکه کیفیت آموزش تو کشور نسبت خارج شاید بالا پایین باشه، چقدر این آموزش‌ها برای شما اثر بخشه؟ اثر بخش بوده؟ بوده یا نبوده؟ سوسوه. خب بعد رود کاز آنالیز کنیم چرا نبوده؟ مشکل مدرسه، مشکل فضاه. یه قسمت عمده‌اش سمت ماست دیگه. قبول دارید؟ اگه اعتقاد داشته باشی سمت ماست دیگه. من اگه بخوام به شروع شما بکنم آموزش دوره می‌بینیم. حالا شما خود اینجا پایسیب نیست. پایسیب بخوریم گپ بزنیم حالا دوره برگزار شده مدرکی میدن. پس بیشتر سمت ماست دیگه. نمیتونیم به همه نقد بکنیم. تو دنیا میگن اول آموزش اثر بخش. آموزشی که ازش امتحان گرفته بشه و شما بتونی پاس بکنی میشه اثر بخش. من به ذرس قاطع بهتون میگم تو دوره‌های خودم شما دارین با سوادی هستید. اگر بخوایم امتحان بگیریم شاید 97% فیل بشوند. حالا میگن قهوه بعد تدریس میکنه، آقا زهرا تدریس کنه، علی تدریس کنه، هر مدرسی تدریس کنه، تو سطح بین‌المللی امتحان میخوایم بگیریم فیل میشه. پس این قسمت هم سمت ماست دیگه. دقت نظر نداریم، دغدغه‌مون نیست. با اینکه همین چنین دوره‌ای رو مثلا تو ابوظبی پیشنهاد میدن بریم برگزار کنیم، تجربه صنعت اولنگز رو برای کشور امارات برگزار کنیم، فکر می‌کنید چقدر من میدم؟ یه عددی بگیم. ندونی قیمت $11,000 چقدر میشه؟ چقدر میشه بگین؟ موسیقی انجام بدیم. من چه وقتی برگزار کنم؟ آموزش خارج از کشور به شدت هزینه‌اش بالاست. به شدت. ولی متاسفانه یه فرهنگی من و شما داریم. یه چیزی که رایگانی میگیم با طرف اینقدر بیکاره. آقا من 17 سال کار کردم، دیگه موام سفید شده، بعد بشم بازنشسته، زن نشسته. اصلا دیگه نیازی برندینگ و درآمد شده خدا ندارم. این دوره‌ای که رایگان برگزار می‌کنیم تفکر ما اینه که خیلی ارزشمند نیست. ولی اگر نفر 5 میلیون می‌گرفتیم حتما سر وقت می‌اومدیم، سر وقت هم می‌رفتیم. پس امنیت سایبری یعنی استفاده از تکنولوژی با کلی رویه روال. این مأموریت و چشم‌اندازی که ما تو استارتاپ در نظر گرفتیم، خواستیم با تمام مشکلات بمونیم، چون امید داریم قد خودمون میتونیم گام درست انجام بدیم. هیچ وقت نمیتونیم همه نقدها رو به سمت بالدستی ببریم. یه سوزن هم باید به خودمون بزنیم. سعی داریم اون گپی که به شدت تو حوزه آموزش رواج داره رفع کنیم. الان شما سیسکو رو آشنایی دارید، درسته؟ با آخرین مدرکش چیه؟ خدا به درد بره. CCIE. من قبل CCNA بلد نیستم. برم کلاس CCIE بخوام بگم من چیکار میکنم؟ ثبت نام میکنم. پس دغدغه آموزش نیست دیگه. آموزشگاه یک دلالیه، آموزشگاه قهرود. به کسی هم نگیم بهش بر بخوره. پولو میگیره، ساعتی 1,100,000 تومان هم میده مثلا مدرس. اصلا کیفیت براش مهم. الان با همت مرکز راهبردی افتی ریاست جمهوری و مرکز پژوهش ما می‌خوایم این مشکل رو رفع بکنیم. دغدغه آموزشی و درآمدم نداریم. می‌خوایم پرورش بدیم، مهارت ایجاد بکنیم. قدر انجام کار. بازم میگم تو کشور رئیس جمهور ایران به شدت متخصص امنیت وجود داره. شکر خدا تو این حوزه خیلی نگرشی ندارن. قهرود الان گردنبند طلا در گردنش یا چی مس تیپش رسمی یا غیر رسمی. مهم چیه میخوام؟ مهارت رو میخوام. یه ذره آدم عادل و وطن پرست باشه، نسبت به حقوق میگیره، کار درست انجام بده. ما میخوایم پرورش رو انجام بدیم. موضوع سومی که میخوام انجام بدیم یه گپ بزرگ تو ساختار امنیت سایبری تو کشورمون، از لایه حاکمیتی تا لایه سازمان ما. میخوایم با فرهنگ سازی رفعش کنیم که قسمتش تو این دوره
در خدمتتون هست. موضوع دیگه هم هست که بحث برندینگ مدارک معتبر مارکتچره که من از این استفاده میگذرم، میخوام برم سراغ اصل مطلب. پس راجع به امنیت اطلاعات، امنیت شبکه یه توضیح، یک جمله‌ای دادم براتون اشراف شد. متاسفانه ما ایرانی‌ها هندی پاکستانی رو نمیدونیم، ولی طرف فنلاندی سوئدیه تایتل کارش درست امنیت اطلاعات میشه، استاندارد فنی نیست، امنیت شبکه کار رو محصوله. سایبر سکیوریتی یعنی مؤلفه‌ای که داره همزمان از این رو با سافتم چیکار میکنه، هر دو استفاده میکنه. که خود امنیت سایبری روی تک دفاع سایبری داره و حوزه آفنسیو یا نفوذ یا ارزیابی امنیت. یه خدمتی که ما تعریف شاید نشنیدید، حتی شرکت‌های رتبه یک هم نشنیدن، بهش میگن چی؟ سیزو از سرویس. خیلی از سازمان‌ها توان جذب مدیر امنیت با حقوق 150 میلیون 100 میلیونی رو نداره. آدمش هم تو کشور کمه. ما خدمات مدیر امنیت مجازی میدهیم. یعنی هر آنچه که شما به عنوان کارشناس امنیت نیازی داشته باشید ما انجام میدهیم. تو حلقه کارمون اول نیازسنجی میکنیم. تحقیق و توسعه، طراحی، پیاده‌سازی، راهبردی، مقاوم‌سازی، طرح همسازی اهداف، بهینه‌سازی، بلوغ و آموزش. در انتها نیاز داشته باشه ساپورت. یه سری مشتری‌ها داریم با اینکه استارتاپ هستیم، ولی به خاطر اینکه شناخت داریم تو خیلی از سازمان‌های حساس و غیر حساس یه سری خدمات امنیت ارائه می‌کنیم. خب بریم راجع به استراتژی دفاع سایبری به وسیله سیزو. سیزو چیه؟ مدیر ارشد امنیت اطلاعات که تو کشور به شدت کمه. شاید تو حوزه بانکداری دارید، بقیه سازمان مدیر امنیت دارن. چرا اهمیت داره مدیر ارشد به نظر شما؟ فارغ از سمت و حقوق. چرا؟ وقتی میگیم مدیر ارشد سی لول یعنی در کنار کیه؟ مدیر عامله. اگر شما بتوانید چارتتون رو همت کنید با منابع انسانی واحد مرتبط به سمتی ببرید که آیتی و امنیت چی باشه؟ سی لول. یعنی اگر میگیم مدیر آیتی بگیم مدیر ارشد تکنولوژی کمک میکنه ارتباط بهتری با مدیر عامل داشته باشید. این کمک خروجی چیه؟ به آیتی و امنیت به دید لاکچری یا مصرف کننده یا سربار نگاه نکنن. دیالوگ خودتون گفتید دیگه. خیلی خوب. تو این تاپیک راجع به حمله سایبری صحبت میکنیم که خیلی معموله. یه سری کانسپت اولیه رو صحبت میکنیم. قرآن ما نعوذ بالله تو ریسک چیه؟ مدیریت ریسک. میذارید دابل چک بکنید. من قهرت الان یه سازمان فرضی هستم. همه شما متخصص امنیت. به نظر شما من تو حوزه امنیت چیکار کنم برای سازمان ما نیست؟ یه چیزی دارید دیگه شما. با اعتماد به نفس داشته باشین دیگه. با اعتماد به نفسش وقت اون چیزا یکی بگه تو حوزه امنیت چیکار کنیم؟ یکی میگه ISMS انجام بدیم. دیگه چیکار کنیم؟ بریم سراغ پروژه هانیپات. دیگه چیکار کنیم خانوما؟ چقدر ساکتی. بعد دیگه حق ما تضعیف شد. اول فکر می‌کنم آموزش شد. آموزش داریم. دیگه چیکار کنیم؟ بگین دیگه 60 آدم متخصص هستین دیگه. ما اشرف مخلوقاتیم دیگه. یعنی چی؟ مدیر امنیت هستم. خب دیگه چه قربان؟ اول کار در ادارت اجرا بشه بعد خیلی هم عالی. دیگه چیکار کنیم؟ ارزیابی ارزیابی امنیتی بکنیم. دیگه چی؟ دارایی‌ها رو بشناسیم. دیگه چی؟ گزینه نبود. 60 تا آدم متخصص هستین ها. ریسک‌ها رو شناسایی کنیم. دیگه چی؟ همین الان با هم گپ زدیم 10 تا آدم 10 تا تاپیک مختلف گفتیم. الان من تو حوزه امنیت کدوم تاپیک رو انجام بدم؟ نظر کدوم ارجحه؟ قرآن ما نعوذ بالله چیه؟ مدیریت ریسک. تا مادامی که شما اینو انجام ندادید نمیدونی کجا برید. میگه قرارداد خوشم میاد، من خب نظرمو میگم، فایروال فروشم میگم بیا فورتی بخر. میگه خانم زهرا بیاد، زهرا ISMS کاره، میگه ISMS انجام بده. میگه شرکت X بیاد، اون میگه آقا نه SOC نیاز داری. هر چی که بلد پول در میاره رو شما میگه. خیلی مهمه. شما اون کارفرما نمیخواد اون کارو فنی بلد باشی. اگه بلد بودی که آتورس نمی‌کردی برون سپاری، ولی اشراف داشته باش. مبدأ ما تو حوزه امنیت برای تریزی چیه؟ مدیریت ریسک. الان یه ساختاری به نام ساختار ایزو رو گفتم سری اس 27000 مثل 27001 2 3 و 4. 27004 چی بود گفتم؟ KPI شاخص کلی عمل کرد. 27005 چیه؟ مدیریت ریسک. توی دنیا واسه امنیت اینا استاندارد وجود داره.
آدما جنگ میزنن تو سر هم دیگه، میزنن کدوم استاندارد رو برن جلو. مرکز راهبردی هفته ریاست جمهوری به کمک کلی متخصص و شرکت با حفظ محرمانگی چیکار کرده؟ یه طرح امسازی ایجاد کرده. بهمن 90 آپدیت هم نشده، درسته؟ به نظر شما این طرح شامل چیه؟ شامل هر استانداردی که مد نظر شماست. یعنی به جای اینکه شما وقت بذاری امسال ایزو رو بخونی، بعد نیست رو بخونی، بعد هیئت کنترل حیاتی رو بخونی، یه ساختار رایگانی رو که خیلی غنیه. یعنی من به راحتی میتونم اینو دستکاری کنم به سازمان شما بفروشم. اتفاق افتاده ها، هر همسازی شرکت میاد ادبیات رو عوض میکنه، 300 میلیون تومان به سازمان‌ها میفروشه. بازم میگم چون رایگانی میگیم بابا بالا چیزی بهشه شده دیگه. این طرح نظر خیلی متخصصاست. خیلی، یعنی آدمی که تو حوزه بانکداری سالها کار کرده، جرم‌یابی بوده، اسوسی کار کرده، اومده بدون دریافت هزینه کمک کرده طرح مچول یا بلوغ یافته‌ای را چیکار کنه بنویسه. شما مبدأتون رو بذارید طرح همسازی 70، هزینه هم نمیخواد، میخواد. ولی با این طرح تموم میشه از سازمان‌ها زنگ میزنن قرارداد طرح ما میدی. خب رایگان هست، من چی میخوام بدم از این کامل‌تر؟ خب این طرح همسازی 70 رو بذاریم مرجعمون. خب راجع به ترند سایبر سکیوریتی صحبت می‌کنی، راجع به سیاست‌گذاری چقدر مهمه صحبت می‌کنیم، هیئت کنترل حیاتی و طرح همسازی 70 و چالش سازمان‌ها تو حوزه امنیت. اگر دقت کنیم سال 2015 سکتور انرژی، حالا شما تو هر کسب و کاری هستی سکتورها رو میتونی ببینی. فارغ از اختیارتون قرار میدم، کپی رایتی هم نداره، خواستید میتونید ادیت کنید، جای خاصی تدریس کنید. سال 2015 ترند حملات انرژی کجا بوده؟ 2020 الان کجاست؟ رتبه 2. خیلی مهمه. فکر نکنی هکینگ قهرودی با رکابی نشسته داره هک میکنه، کامند پرامپتی باز کرده تلفنشون بده. حملات سایبری ساختار یافته است. دولت‌ها شارژ میکنن ما رو با هزینه‌های زیاد. اصلا ما جوجه هکر دیگه نداریم. حمله سایبری یعنی تیم ساختار یافته. حالا رقیبتونه جاسوس، منافق، مجاهد، دولت‌های دیگه هستن. خیلی مهمه. توی 5 سال سکتور انرژی از منظر سایبر سکیوریتی اتک تو کدوم لول قرار گرفته؟ اولیه چیه؟ اولیه میتونید بخونید؟ بهداشت، پزشکی خیلی مهمه. واقعا اگر کشوری بخواد فارغ از بحث انسانیت حمله بکنه میتونه کشور رو فلج کنه به راحتی. پس چرا بگیم امنیت سایبری مهمه؟ جان؟ چرا مهمه؟ خب چرا مهمه؟ امنیت سایبری چرا مهمه؟ هفته گفته این که الزام میشه، دیگه چی؟ گفتم دیگه تداوم امن کسب و کار. آریاسا صلح درآمدش 1 میلیارد دلار در سال، رقم بالاییه دیگه. طبق گفته‌های غیر رسمی 7-8% ارز کشور عزیزمون ایران رو تامین میکنه. اگه تریک بخوره، اگر اطلاعاتی که داریم به ایکس یه واسه چینی با این کشته ایگرگ میفروشه بلو بره چه اتفاقی میفته به نظر شما؟ پس تداوم امن کسب و کار میره زیر سوال دیگه، خیلی مهمه. حالا چه شما درآمد دارید چه جایگاه دولتی هستید، برای تداوم امن کسب و کار. خب بریم راجع به این پرزنت صحبت بکنیم، بریم سراغ ماژول‌های دیگه. سمت راست من قهرمانم مدیر امنیت، میگم همه سیاست‌های امنیتی رو من دارم. سیاست امنیتی مثل چی؟ سیاست، پالیسی، خطیمش، قواعد، لگال، قانون. تو سازمانتون داری؟ باید داشته باشین دیگه، مگه میشه نداشته باشین؟ الان سیاست مدیریت پسورد داری؟ الان اکانت هایی که تو ویندوز دارین لاگین میکنی چند کاراکتره طول پسوردتون؟ با پیچیده است. طولش چقدر حداقل؟ 8. پیش‌فرض مایکروسافت و کاری نکردیم. الان استاندارد میگه ریسک رو کم کنیم، ما پسورد امن نداریم. شما 100 کاراکتر هم طول پسورد باشه قابلیت هک شدن داره. اصلا سامانه ما نداریم 100 کاراکتر بخوای بزنیم. راهکار چیه؟ پسوردتون 7 تا صفر داشته باشه. چه روی اکانت شخصی چه سازمانی. هر چقدر اون اکانت ادمین روت مهمتر، این سختگیری بیشتر. 1 شامل حروف کوچیک باشه، همه‌تون هم کسی رعایت نمی‌کنه. 2 شامل حروف بزرگ باشه. 3
شامل علائم کاراکتر خاص، 4 شامل اعداد، 5 شامل حداقل 16 کاراکتر. شما توی گوگل سرچ کنید how long crack password، کلی تو قسمت ایمیج گوگل تصویر میاد با یه لپتاپ ساده، طول پسورد 8 کاراکتری بشکنه، کرکش یه بشکن. تو سیف سایت جایی که حداقل امنیت هست چیه؟ طول پسورد باید 16 کاراکتر باشه. شماره 6 چیه؟ پسورد مقابل حذف نباشه. برای همین چیزی که ساده است همتون هم می‌دونید داد چک کنید. همتون جیمیل دارین؟ آقا پسوردی که دارید تو اون پسورد که نمیخواد ما بگی شامل اطلاعات هویتی، اسم همسر، سایز پا، شماره کد ملی هست یا نیست؟ هست. کسی هست بگه نیست؟ نیست؟ چک میکنم یه اندی امضا میکنم چک میکنم اطلاع حکیمی هم خوبه. اگر بپذیرید خیلی همون رعایت نکردیم، قبول دارید؟ خب همین باور شبکه‌مون هست دیگه. نه نهاد کشور ما، نه تل‌آویو، نه امریکا از تو آسمون ما رو هک. آقا این گوشی منه، مثلا من میام اینجا مناقصه بذاریم. کسی تونست از تو آسمون اندروید iOS کسی تونست هک کنه آقا 100 میلیون پول بدیم ها، هفته پول میده. خدا شاهده از تو آسمون شما رو هک نمی‌کنن. بستر هک رو ما مهیا می‌کنیم. برای مثال همین گوشی من اگر آپدیت نکنم دیگه چی؟ اگر هر نرم افزاری از هر سورسی دانلود بکنم، اگر رو هر لینکی که اصلا مهم نیست زارت کلیک میکنم، تو بک‌گراند کد مالیشیس اینجکت میشه، هک میشه. اصلا اینجوری نیست که هک از تو آسمونی. آقا نخبه رو توی تل‌آویو جمع کردن، ما سواد نداریم، تحریمی، بدبختیم، بستر ما مهیا میکنیم. چیه اسلاد قبلی میرم؟ اسلاد قبلی هم مسکاری میکنم. پس من میگم سیاست امنیتی رو دارم، تمام تجهیزات امنیتی هم دارم. یه زمانی هوش امنیتی SIEM آرکسایت مال اچ انترپرایز امریکا خیلی معروف بود. بزرگترین پروژه امنیتی کشور سال 91 یکی از ماژولاش $700,000 بود. آقا من اونم دارم. دیگه چی دارم؟ سومی آنتی ویروس هم گپ با هم بزنیم دیگه، اصلا بدونید که امنیت بعد جوکه. امنیت تو دنیا جوکه، ما هم تو جوکای قبلش موندیم. آقا ما یک مالیشه سافتور داریم. سافتور یعنی چی؟ نرم افزار. مالیشه یعنی چی؟ مخرب. مالیشه سافتور میشه چی؟ نرم افزار مخرب. من قبلا تنبل بودم، از مالیشه ملو کندم، از سافتور چیو؟ ورو. شد ورو. چیه؟ مادر همه کدای مخرب. ملغه. یکی از بچه‌هاش چیه؟ یکی از بچه دیگه چیه؟ با تروجان، زامبی جان، احسن دیگه چی رفت؟ رودکی چی؟ کیلاگر، ورم، کرم اینترنتی، کرم که بیادبی ها یکی از اسلامی نمیستم کرم داستان شده است. کرم اینترنتی چقدر بچه داره؟ الان آنتی ویروس میشه ضد ویروس. ضد کدوم ویروس هست؟ ویروس هایی که هاش الگو هست. پس دو تا فاجعه. آنتی ویروس شما ضد یکی از بچه هاست. اصلا شهروند امریکایی روس هستی، تصویر داری تو SLAش سرویس اگریمنت چی نوشته؟ من ضد ویروسم. خب خودش که داره میگه بنده خدا، هم مسلمان واقعی مسلمان ترها میگه من ضد ویروسم. باگ دومش چیه؟ ضد ویروسه، ضد بقیه نیست. باگ دومش اینه که ضد ویروس های از طرف الگو و پترن وجود داره. آقا شما آنتی ویروس داری چیکار میکنه؟ آپدیت میکنه دیگه. چی آپدیت میکنه؟ همون شد رفت. مثلا آنتی ویروس شغال قمر که نمیکنه با ما. اگه من توی سازمان مدیر باشم بودجه نشه آنتی ویروس نمیخرم. سوراخ‌های بزرگتر آسیب‌پذیری مهمتر دارم. اصلا دوره آنتی ویروس گذشته. یک دهه بعد چی اومد؟ EPP Endpoint Security. آقا Endpoint Security با آنتی ویروس چه فرقی میکنه؟ همتون هم دارید. قابلیتاش بیشتره. USB رو میبنده، پس میکنه. امروز نسل سوم آنتی ویروس داریم. به چی میگیم؟ EDR. من قهوه میگم آقا بیزینس. من بعد از سالها اشتباه کردم، فکر می‌کردم تکنولوژی قراره ما کمک کنه. اون کتاب مدیر امنیتی داشتم تشریح می‌کردم، یادتون میاد؟ گفت آقا یکی از دغدغه‌هامی که امنیت مدیرانت متوجه نیست، دغدغه‌اش نیست به عنوان لیدرشپ سازمان. دومی چیه؟ ساپورت نمی‌کنه. سومیش کلمه فارسیش
مؤدبانش میشه ما خرقت میزنیم تو خرید چی؟ تکنولوژی. اونم تکنولوژیایی که الان با هم گپ زدیم به 10 تا نرسید. توی خارج از کشور رئیس جمهور ایران بالای ابجد علی 110 تا کاتگوری داریم. مثل FIEM شنیدین؟ فال اینتگریتی مانیتورینگ، مثل کانتینر سکیوریتی. خیلی محصول داریم. اون عالمی که تو دل کشور توسعه یافته است میگه چی؟ ما درگیر خرید محصولی. الان خودتون من اهرود میام میگم آقا آنتی ویروس کسبر 1 میلیارد، میگه آقا میخوام. فورتی 800 آقا میخوام. میگم آقا پنتست هاردنی، میگه آقا 100 میلیارد. آقا تخفیف بده. وقتی ما تو لایه کارشناسی تفکر داریم، مدیرم همینه دیگه. تا براش قابل لمس نباشه، ابزرو نکنه، مشاهده عینی، درک درستی از امنیت نداره. دنیا خدمات امنیت مهمه، بعد محصولات. برگردیم اون مدرس سنز من، اولی گفت آموزش، دومی چیه؟ استانداردها. تو کشور ما به کسی برنخوره اکثر گواهینامه‌هایی که چه داخلی چه بین‌المللی به اسم ایزو 27001 هست خریداری شده. یه ریفر میدم، خودتون برین چک کنید. اگه اشتباه کردن حتما من زنگ بزنم بگو. ما ایزو 27001 ISMS که همتون آشنایی دارید یه انکسی داره، انکس A. یکی از بندهای انکسه که الزامه شما باید داشته باشی. من حالا تو تیپ بزنم گواهی داخلی یا مال آلمان بوتیچو بگیری. میگه چی؟ BCP برای امنیت اطلاعات. خب خروجیش چیه؟ آقا ما بعد مستند مانور داشته باشیم و تست. هم دارن، مثل می‌نویسن و ممیزی میزنن. تو بند استاندارد صریحاً بایدی آورده. باید طرح تداوم امنیت اطلاعات همراستا باشه با چی؟ تداوم بیزینس. اون سازمان‌هایی که ایزو دارین رو بریم ببینید آیا BCP برای کسب و کار دارید؟ شهرداری هستید؟ ایزو دارید؟ بریم BCP برای کسب و کار دارید؟ اگر ندارید اون ایزو رو اشتباه به شما دادن. اصلا استاندارد چیز بدی نیست، بچه فنی اعتقادی بهش ندارم. دنیا میگه برای رفع بوروکراسی چی داریم؟ پروسیجر. اینو قبول داریم تو کشور عزیزمون ایران بوروکراسی زیاده؟ قبول داریم؟ چرا؟ سواد نداریم، اذیت کنیم. آقا فرایند. پس اون مدرس ساینس که همه فکر می‌کنن ساینس آب‌تری مؤسسه است، من دارم ذکر می‌کنم 2014 یک آموزش مهمه، 2 استاندارد فرایند، 3 چی؟ اگر ریسکی باقی ماند که به تنم نمیخوام بزنم، نمیخوام بپذیرم، میام چیکار میکنم؟ تکنولوژی میخرم. اصلا بحثن USB الزامی نیست، ولی چون آموزش درست نمیبینیم، سراغ استاندارد درست نمیریم، میریم چیکار میکنیم؟ میبندیم. استانداردهای داخلی و خارجی میگه باید مدیریت بکنیم. این مدیریت هم هزینه داره. الزاما هزینه‌اش $0 نیست. پس الان متوجه شدیم و قطعا میدونستید خودتون که آنتی ویروس ضد ویروس ضد بقیه نیست. اون هم ویروسایی که براش الگو هست. من بچه بعد از اوکراین یک کد مخرب بنویسم از ویروس میزنم سازمان شما میتره. تصویر داری 2 ماه طول میکشه مهندسی معکوس کنم براش چی می‌نویسم؟ پتر. حالا زیرپس سازمان‌های دیگه تو کشورهای دیگه در قبال این ویروس امنه. پس آنتی ویروس کار عجیب غریبی نمی‌کنه. چه تو زندگی شخصیتون چه تو سازمان. خب اون آدم‌ها که پایین دیدین اون آدم بد است. وطن فروش است، مجاهد، منافق، هکر. ما به همینا میگیم چی؟ اینترودر. تو مقالات علمی دیگه نمیگن هکر، کلاه صورتی، سرمه‌ای، آبی، هر مؤسسه‌ای لطفاش رنگ در آورده. به همه اینا میگیم اینترودر. چه معناست؟ نفوذگر. بریم سناریو رو ببینیم چقدر ساده است ولی چقدر راحت میشه به اصطلاح آمین رکب زد. یه سرویس پرووایدر اینترنتی بوده که شما میشناسید. مثل چی؟ مخابرات، مثل هایوه، مثل پارس آنلاین. یکی از اینا سال 95 یا 94 من حضور ذهن ندارم، سنم میرفته بالا. جسارتاً به ما زنگ زد اون موقع آقای دکتر 14 میلیارد تومان خیلی پوله. اون موقع خیلی. مداشر سازمانه شما الان هزینه رو نمی‌کنه. پتروشیمی هزینه، بانک هم هزینه نمی‌کنه. 14 میلیارد تومان هزینه کرده. آقا بیایید ما درست رفتیم. یه تذکری ما بده. خب یه قرارداد امضا کردیم، بحث مالی به کنار، یه NDA امضا کردیم. NDA چیه؟ به چه معنا؟ امضا کردیم.
همه امضا کردن تو سازمانتون؟ نه. به نظر شما اونایی که امضا نکردن آوردن امضا کنید، بعد امضا کنید امضا نکنید. آقا مگه من دزدم؟ مگه من چیکار کنم؟ بعد امضا کنید نکنید. نباید. من تو هر پروژه‌ای مشتری میگه آقا چک بده، میگم این سند خونه‌مونه. چون مطمئنم نمیخوام اذیت بکنم، شیطنت کنم، مجاهد منافقی هم نیست. NDA فرهنگ سازیه. یه نکته میگم که نباید بگم. این NDA از شما میگیرن، NDA قانونمندی نیست. چرا؟ تو صنعت داروسازی، یه شرکت داروسازی که یه خانومی هم مدیر عاملشه، اگر نفر اول دنیا نباشیم تو حوزه تولید یک سری داروی سرطانی ضد سرطان، نفر دوم خیلی باعث افتخاره. یکی از فرمولاشو یه قهوه‌نامی چیکار میکنه؟ میدوزه افشا میکنه. ما رفتیم فارنزیک کردیم با کابی که رسیدیم به قهوه با مستند. به خاطر NDA که امضا کرده بودم تونستن اون آدمه رو تو سازمان خودشون اخراج کنن، پولش هم ندن. همین خارج از سازمان تو قوه قضاییه دستشون به جای بند NDA باید محضری باشه. پس اگر NDA برات مهمه برو دنبال NDA محضری، مگر اینکه این مشکلات قانونی تو کشور ما رفع شده باشه. این سازمان فرضی، سازمان X بهش میگیم. برای حفظ محرمانگی افتشو چیکار کردن؟ مارک کردن. چون قراردادم 10 ساله بوده NDAش. تا 10 سال حق نداری جای گزارش دادی اسم ما رو بگو. حتی به نهاد امنیت. یه ایمیل به من دادم محمود@x با یه پسورد. یه قرارداد NDA امضا کردم. من هکرم نیستم، تالنتم نیستم. یه سرچ کردم دیدم که 469 تا کاربر سازمانی داره، یعنی 469 تا چی داره؟ ایمیل. یه سرچ دیگه کردم، تمام این سرچ‌ها به نصف روز میرسید. تازه وسطش هم موزیک گوش می‌کردم، مقاله می‌خوندم. رسیدم به 163 تا اکانت از این 469 تا که با ایمیل سازمانی رفتن آزمایشگاه ثبت نام کرده. نمیدونم توییتر ثبت نام کرده، شیپور ثبت نام کرده، تو کنسولگری فلان ثبت نام کرده. خب بعد دیگه تخطی اول آقا ایمیل سازمانی همتون اکثریت ایمیل دارین درسته؟ صرفاً در جهت کسب و کار اون سازمانه، نه کار شخصی. آقا مگه دیجیکالا بردارین؟ نه، اصلا ربطی به سایت و محتوای غیر اخلاقی فروشی مواد مخدر نداره. ایمیل سازمان برای سازمانه. من استاد دانشگاه هستم، حق ندارم پایان‌نامه دانشجومو با ایمیل سازمانی بگیرم. دکتر خندید گفت آقای قهرمان گرفتی بازی‌ها چی بود؟ امیر مگه اینه؟ گفتم آقا صبر بکن. سرچ کردیم به 20 تا اکانت رسیدیم برای اینکه حفظ محرمانگی انجام بشه. این 20 تا اکانت سال 2009 توی پلتفرمی مثل توییتر چیکار کردم؟ ثبت نام کردم. سال 2011 یه حمله سایبری صورت میگیره، یک سری اکانت‌ها پسوردشون نشر پیدا میکنه. توی کجا؟ دارک وب یا وب سیاه. با یه سرچ ساده رسیدیم به اون دیتابیس، دیدیم 20 تا از این یوزرها تو این دیتابیس هستن. یوزر زهرا، یوزر علی، درسته؟ پسوردم کلیر تکست، رمزنگاری نبود دیگه. هکر چیکار کرده بود؟ دیکود کرده بود دیگه. رفتم سامانه ایمیل سازمان یک تا زدم یوزر زهرا پسورد. دارت لاگین شد. الان من هکرم، تیم سایبری بزرگم، در عرض نیم روز 20 تا اکانت ایمیلشون رو تیک اوور کردم به همین راحتی. مثل آب خوردن. تخطی دوم، پسورد مدیریتش خیلی مهمه. اینقدر تصور فایروال و اسوسی و اسپلانک و مشاور امنیت نداشته باشید. آقا من دارم پول در میارم دیگه ها. شما سازمان ها مشتری ما نباشید که من نمیتونم گوشی موبایل بخرم. من دارم بهتون میگم از این ور سایت پیمانکاری مشاوره‌ای. امنیت محصول نیست. امنیت فرایند مستمره. ولی جلوتر آقای دکتر ایکس گفت خاندان درس خونده بود آقای دکتر ایکس. بابا حالا اهمیتی نداره که. یکی از اون اکانت ها مدیر مالی اون چی بود؟ FCP. اطلاعات مشتریان، خونه مدیر عامل، تلفنش، حجم فروشش خیلی مهمه. بریم سراغ سناریوی پیشرفته‌اش. سامانه ایمیلشون چی بود؟ هاردن نشده بود. هاردن یعنی چی؟ اگه نگین افتمتون میبره. این همه تبلیغات کردن، فرهنگ‌سازی کردن. هاردن یعنی احسن مقاوم سازی. حالا استاندارد میگه امسازی. خب مقاوم سازی کلمه قشنگ‌تره دیگه. سامانه ایمیلش هاردن نبود. آقا اینو ما سمینار هم گذاشتیم تو منطقه اسدویه، هنوز هاردن نکردن. چرا؟ چون سمینار رایگانه. آقا قرار من چیزی بگیم بیزینس کنه. آقا ما داریم فید میدیم دیگه. ایمیل سازمان امن نبود، به جای آیتی الان مشخص نیست. به جای گروه آیتی انتان ایکس چاپ کردن ایمیل زدن.
یعنی اگر اراده می‌کردم به جای مدیر عامل به ازای هر اکانتی می‌تونم چیکار کنم؟ ایمیل بزنم. بهش میگن اسپوفینگ، جل. علاقه‌مند اینو یاد بگیریم، چه خودخوان چه آموزشی که دوست داریم، بهش میگن دوره CEH Certified Ethical Hacker ورژن 12. جای رفتی لابراتوار داشته باشه، صحبت نکنه اینجوری، کارگاه داشته باشه. آقا به جای آیتی ایمیل زدم به یک محتوایی، گفتم به انگلیسی بیا پسورد چیکار کن؟ عوض کن. فرستادن، همه اومدن زاغ چنج پسورد کلیک کردن، یه بندری باز کردیم گفتیم آقا تو فیش شدی. فیش به چه معناست؟ ماهی؟ نه، فیشینگ نه اصلا. فیش به معنی ماهی نیست توی سناریو. اون با اف، این با چیه؟ به معنی اینکه شما به قلاب اون آدم بعدی گیر کردید. حالا ریسکش چیه؟ این شبیه سازی بود. اگر سناریو واقعی بود، تکنولوژی میشناسید جلوی این حمله رو بگیره؟ آنتی اسپم، آنتی ویروس، اسپلان، اسوسی، مشاور امنیت با دست میگیره؟ نهاد امنیتی کاری میتونه بکنه؟ میگه آقا نرا به ایمیل تذکر. نه، فقط آموزش. یه آموزشی داریم به نام دوره CSCU برای مؤسسه ایسی کانسیل، یکی از مؤسسات موفق تو حوزه آیتی امنیت که دوره حقیقی قانونشمندش معروفه. این وسط پرانتز باز کنم، متاسفانه با خیلی از مدرسین یه ذره وطن پرست بودن، دوست داشتن کشورشون، بعد علت قابل احترامی مملکت رو ترک کردن. توی 2 سال گذشته ما یک بوتکمپ مدرسه رایگان امنیت ایجاد کردیم. توی آپارات عریض قانون هست، توی پلیلیست بنویسید مدرسه امنیت. 220 ساعت اگر عمری باشه قطعا میذاریم اونجا. 100 ساعتش تحدید شده. فایروالینگ سیسکو فورتی، استانداردهای امنیت، هر همسازی هفتا، ایزو 27001، جرمیابی، اسپلانک. از دوره‌هایی که پول میگیریم غنی‌تر. این فرض رو گذاشتیم یه سازمانی پول نداره آقا، نمیخواد، درک مدیر عامل نیست، علاقه به امنیت نداره، ارزا با دستی هم گوش نمیده، یا شهروندی هستیم با این موضوع اقتصادی هزینه‌اش زیاده. تو تهران که دوره‌ها اصلا لاکچری شده، 5 میلیون 10 میلیون حقوق آدم. سعی کردیم برای مصلحت اجتماعی این کارو بکنیم. اگر احساس می‌کنی سازمان کاور نمی‌کنه، آقا بسم الله، همت داری، توی آپارات هست. مثلا دوره حکیم قانونمندش آقای آذرنژاد که متاسفانه رفت آلمان، 17 سال تجربه پنتست رو تو این دوره گذاشته، 40 ساعت عملیاتی. اگر مشکل ساپورت مدیریت دارید تو آپارات هم هست. تو یوتیوب هم نداشتم چون مجرد کسری درآمد میشه، دوست داشتین استفاده کنید. بازم به زرس قاطی دارم میگم، از دوره‌ای که پول میگیرم غنی‌تره، چون خوشحال‌تر اصلا تدریس میکنم، تحت استرس نیستم. حتما استفاده کنید اگر دوست داشتید. به این دوره CSU نهاد امنیتی میگه اکفا، شنیدین؟ اصلا نشنید. اکفا، الو اکفا نشنیدین؟ میشه امنیت کاربری فناوری اطلاعات. آقا همین کشور بغلی ترکیه میبینی قشنگ، امارات میبینی بغل دیگه، به اروپا میبینی. $7,500 این دوره، استاندارد 16 ساعت، خود سایده نمیخواد، خودتون میتونید تدریس کنید. حالا بعد سازمان‌ها به یک بلوغی برسن میگه که من قرارداد بی سواد پول بدن، به شما متخصص داخل سازمان پول بدن. یه باگی که تو کشور ما هست، شماها کلی تجربه دارید توی حوزه‌ای، به شما اعتماد نمی‌کنن، میام به من بی سواد اعتماد می‌کنن، گروه سپاری، آقا فلانی. پس بعد به این بلوغ برسونید سازمان. من کارشناس آقا سواد دارم، چه کاری می‌تونم انجام بدم، باید چی بشم؟ پوش بشم. خیلی از مدیران فکر می‌کنن حقوق به ما انگیزه میده، ولی وقتی بررسیات دنیا انجام میشه صرفا حقوق نیست، احترام موضوع دیده شدن. قبول دارید؟ یا من دارم اینجا جوک میگم برای خودم؟ بله یا خیر؟ شما با این خستگی تا حقتون رو نمیتونید. قبول دارید یا خیر؟ حالا موضوع علاقه ریمندی بود، همین گفتم بله دیگه. آقا به قرآن اینجور حقمون رو تو محل کارمون که چی تو سر کوچه‌مون سوپرمارکت هم نمیتونیم بگیریم، حقمون تضییع بشه. خب پس دوره وجود داره به نام دوره CSU اکوا، 16 ساعته. اگر برون سپاری کردی نیاز نیست، یک بوتکمپ به فشرده 3-4 ساعته میتونی خود کاور کنی. دانش داری، آقا محتواشو هم بهت میدم، توی تلگرام واتساپ پیام بده، خودت هم معرفی نکن خانومی‌ها کدوم سازمان. PDF هم میدم، برو 100 تا نهاد امنیتی هم بگی که آقا کد مخرب نباشه، منافق مجاهد توش نباشه، برو تدریس کن. پتانسیل داری بسم الله. مسائل اجتماعی دیگه، آقا محتواش واسه من به هر کسی خاصی بده. 3-4 ساعت برو اونو تدریس کن واسه کی؟ تمام کاربر سازمان. حالا آقا این چی میشه؟ حالا من کلیک کنم توی سناریو واقعی، اون 45 تا کلیک می‌کنی،
یه پنجره باز میشه، بنر باز میشه، سایت باز میشه، لوگوی سازمان قوه قضاییه، فرمانداری، شهرداری. دیگه کجا اومدیم؟ از چه صنایعی اومدیم؟ از همه جا. خیلی خوب، لوگوی اون سازمان هست. تاپیک اول، پنجره اول میگه پسورد جاری تو بزن. بعدی چی میگه؟ پسوردی که میخوای. یه بار دیگه هم تکرار میکنی، سابمیت میزنی. پسورد کجاست؟ تو جیب من. تو جیب هکر پاتت. به راحتی. آقا چیز مهمه، چه اهمیتی داره بابا؟ ارتباطی‌ها چیه؟ گام دوم، شما رو چنج پسورد کلیک میکنی، پتانسیل اجرای کد مالیشس مخرب تو بک‌گراند سیستم عامل لینوکس، مک، اوبونتو. تصور کنید که آقا ویندوز باگ داره، لینوکس امنه. تو هر فاز کد مخرب اجرا میشه. شما چی داری؟ آنتی ویروس کسب سیمنتیک. آنتی ویروس. چی اجرا شد؟ کد مخرب. تو از کجا میدونی کد میکنه بچه‌هاست؟ کد مخرب معلومه دیگه. ویروس کد مخربه دیگه چی؟ تروجان رد نمیدونی که. پس هیچ دیگه سیستم هم در اختیاره. برای چی صنایع حساس میگن اینترنت قطع؟ سختگیریه. مگه کمونیست چین هست؟ نه آقا استاندارده. صنایع حساس نباید اینترنت داشته باشن. اگر اینترنت داشته باشن مدیر عامل ریسک رو تنش بزنه. بسم الله. استاندارد میگه نه داشته باشن. این حمله خطرناک بود دیگه. راهکار شما تو سازمان چیه جوری حمله رو بگیریم؟ من راهکارم گفتم، شما راهکاری بهتری داری؟ مهندس یه سوال. شما میگید اونجا فیشینگ میکنه طرف. بله. خب اگر چرا فیشینگ کنه یه فایل بایپاس میکنه یا اکسپلویت میفرسته برای طرف به صورت پی دی اف. بعد اکسس کامل میگیره. خدا به راحت میگم من راحت ترین کارو انجام میدم. خب اونجوری هم خیلی راحته دیگه رو بک. آره اونم میشه. راهکارتون چیه؟ راهکارتون چیه؟ وقتی طرف نتونه شناسی نه آنتی ویروس بتونه شناسی. چیکار بکنی؟ نه فایروال بتونه شناسیش کنی چرا؟ پس تکنولوژی جوش نمیتونه بگیره دیگه. بعد چیکار بکنی؟ اون شو رفت دیگه. من سوارم اینقدر بود آقا اصلا ارمنس هم نمیخواد. همین قرب داستان. نهاد امنیتی مجوز بده هر بانک هم برات اینجوری میزنی. بانک فکر می‌کنی بانک کور بیزینس آی تی به قرآن میخوره. خدا شاهد میخوره. یه دادستانی داریم ما تو کشور که زیر مجموعه‌اش کمیته فیلترینگ. انقدر من گزارش برای کشورم که پولی هم واسه هم نداشت، خطر بازداشتم برام داشت، دادیم فلان بانک فلان وزارتخونه این اطلاعات هست. اتفاقی افتاد؟ نه. گزارش هم ما دادیم. پس به خودتون باید بیایید، خودتون اگر براتون مهمه کاری بکنید. با نگاه اینجا آقا من دارم یه حقوقی میگیرم، کاری مذهب و سیاست هم ندارم. هر دینی دارید. این حقوقی میگیرم آقا در واقع کار درست انجام داده باشم دیگه. خدا شاهد این کارو کنی سطح ریسکمون کم میشه. نباید بگم تو حال حمله سایبری بازم مثل اون صنعت داروسازی اگر اول نباشیم با تلاویف شونه به شونه هستیم. کجا؟ تو حمله. ولی دفاع سایبری کجا این فکر می‌کنیم؟ قهر جبهه‌ای. حالا تو این اصلاح یه راهکاری گفته میشه به راحتی اصلا به هیچ کشوری با یه بشکن نمیخوری. پول هنگفتی هم نمیخواد. خب روی دامنه 90 نفر من تست کردم. کی بوده؟ سپتامبر شاید شهریور 2017. 1.36 دقیقه بوده. تا جعلی 1.36 دقیقه تست کردی. بعد ایمیل کلیک کردم. چه سازمانی بود؟ اینترنت فروش بود. چی داره؟ 63 نفر تیم انوسی داره. همون ساعت‌های اولیه 14 نفر کلیک کردن. من رفتم دم یخچال آب بردارم بیام تو چند نفر خالی بندی نکنم، اگزاجره صحبت نکنم. تجربه من کارشناس امنیت ثابت کرده. اگر یک هفته دندونم رو جیگر رو می‌ذاشتم این 90 نفر 89 نفر کلیک می‌کردن. اون نفر مثل من سنش خیلی زیاد بود یا ندیده ایمیل گم بود. یعنی فاجعه. و موقع دکتر کانادرسون 14 میلیارد هزینه کرده اشتباه بوده. حداقل رو نداریم. من یه آدم ساده زدم تیم بخواد بزنه که خب چی دیگه کسب و کارت خوابیده. خروجیش یه سری راهکارا بود. چیش مهمه؟ الزام نهاد امنیتی. آقا نهاد امنیتی جواب امنیتی که نه آقا جون الزام خارج کشور هم هست. AT&T امریکا مثل ایرانسل امر اوله، بوئینگ امارات، مالمو شهرداری سوئد، مالمو شهریه تو سوئد. الزامه روزی خواستیم مملکت ترک کنی، پزشکی، داروسازی،
آشپزی، هر کسی هستی، اگر کار به کامپیوتر ربط داره، این مدرک چیه؟ بود پوینت شماست. از داخل کشور با آی پی ایرانی $100 میتونی بدی مؤسسه سیکانسل امتحان بده. این برای بچهای آیتی نیست، برای همسرتون، عروستون، دامادتون، دوست، حالا هر دوست، اعضای خانواده کاربرد داره. این دوره CSU تو کشور ما متولیش کیه؟ پلیس فضای سایبر. به علاوه RIB کی؟ دامنه هم که نمیشناسید ماشین سراسیمو آیا برگزار کرده؟ خیلی. حالا ما اون کاری که نداریم، من که متولد اونجا نیستم کاری بکنم، سمت خودم کاور کنم دیگه. این CSU رو برای سازمانتون باید برگزار کنید، همون دانشم موقع شام خوردن به همسر دوروری‌ها بگید آقا مگه من چقدر حقوق میگیرم با این تحرم مهم باشه. تعدد پرونده‌هایی که میاد پلیس فقط خنده‌دار است سناریو، مثلا قصه است، باید مستند بسازن. قدیم شبکه پهن میساخت در شهر، باید این مستند بسازن. چرا؟ اکانت پدر شما تو اینستاگرام میگه پدر مهم نیست. داره پدرتون و مادرتون اکانت اینستاگرام 100%. داره دیگه. آیه سیام نداره. حالا نداره چیزی از دست نداره. همش اخبار گاربیج و آشغاله. فضای محسینه. اصلا آدم میاد تو فضای مجازی افسردگی میگه قرص مصرف متاسفانه. مثلا اکانت مادر محترم شما رو هک میکنن. چرا؟ چون پسوردش سخته، فراموش میکنیم. مادر پسورد عجیب نذار، درسته؟ هک میکنن به خواهرش دایرکت میدن. میگه آقا یه گیری کردم، اینقدر میزنی، حالا خواهرت چک نمیکنه که دارم پولو بس میدی. شماره حساب تو تموم شد رفت. حالا کفش آهنی پات کن برو دنبال دوزه. شما پلیس فضای سایبر میگی 10 میلیون، میگه آقا برو دنبال بازی. پرونده چندین میلیاردی داره. پس پیشگیری به از درمان دیگه. این CSU رو خیلی به جدی نگاه کنید. خیلی مهمه. کاری به تاپیک‌های دیگه سولوشن فنی برای بیزینس من ندارم. این CSU رو خواستم مانو بدم که برای مؤسسه ایسی کانسیل 16 ساعته، برای سازمان ما تو ایران با فرهنگ سازمانی 3-4 ساعت بیشتر لازم نیست. سوال ابهامی نیست؟ تو این اصلا چی داریم پرزنت می‌کنیم؟ بحث حجاب نیست. چیه؟ بگید دیگه برداشتتون چیه؟ ما اینجوری واقعا میگم سوپرمارکت رفت زد و کلا گذاشت حق بشه. برای امنیت سازمانش رو پرزنت دیگه چی؟ میگه خطای انسانی فاجعه است. توی پزشکی آدم میمیره. توی کار صنعتی دست کارگر قطع میشه. آقا خطای انسانی فاجعه است. یه موضوع توی اینترنت الان باب شده، هر کسی میاد ترندی موسواری میکنه، هوش مصنوعی. آقا هوش مصنوعی ما رو بیکار نمیکنه. هوش مصنوعی توی این که الان من تحرکم رفته بالا 37 سال سن دارم، میتونی تشخیص بده ممکنه سکته کنم. بله. قرار نیست جای شما رو بگیره هوش مصنوعی. آقا مگه کامپیوتر ویندوز باگ نداره؟ هوش مصنوعی هم باگ داره. به این میگن پروپاگاندا. اینقدر درگیر این اخبار نباشید تو رو خدا. الان کیا آیفونی هم؟ خیلی. آقا آیفون امتره؟ نه. نظر فنی بعض بره دیگه با هم گپ بزنیم، قمار کنیم ها. هر روز قمار کنیم ببینیم کی میتونه اثبات کنه. یه گروه هست معمولا تو لاس وگاس امریکا کنفرانس هک میذارن به نام بلک هکان. شنیدین؟ 15 ثانیه آخر آیوس رو هک کرد. 15 ثانیه. آب نمیتونی بخوری هک. آیفون امن نیست. سطح ریسکش کمتره. یعنی چی؟ یعنی من اندرویدی از کافه بازار و قهوه بازار رو دانلود میکنم، iOS محکوم علیه سورس. ما امن‌تر نداریم. آقا آنتی ویروس کسپر بهتره یا سیمندی؟ آقا نداریم. شوه. توی ویروس اون موفقه، توی ویروس پادویش موفقه هستن. با اضافه مشکلی که داره. پس ما بهتر و بدتر نداریم. بازم میگم قرآن ما نعوذ بالله چیه؟ مدیریت ریسک. تو سازمان انجام دادید؟ این انجام بده. آقا ریسک پول میخواد، به قرآن نمیخواد. بگید من دوره رایگان براتون میذارم 4 ساعت مدیریت ریسک. تو اکثر سازمان ها ریسک رو چیکار میکنن؟ برون سپاری. قرار تو رو دوست داری، پولم بهم میدی بچه خوبی است. انجام بده. چقدر میگیریم؟ 1 میلیارد. هست. به خدا اصلا ارزش 2000 نداره. کی میتونه ریسک رو درست حساب کنه؟ کارشناسی که اهمیت اون روتر رو چیکار میکنه؟ درک کرده. من از کجا میدونم اون روتر لبه شهرداری چقدر مهمه؟ میتونم بفهمم؟ میتونم یا نمیتونم؟ نظرمه دیگه. خدا شاهد ما مشاورین قهوه رو میخورید 2 3 آقای بالا پایین سلیقه بازی میکنه.
خودتون باید ریسک رو احراز کنید. خودتون برون سپاری نباید بشود حتی اگر بودجه‌شو دارید. پس خطای انسانی خیلی مهمه. یه نکته رو بگم، ما امنیت تو دنیا بهترین شرکت تحریم هم نیست. از اون کشورهایی که دوست داریم مشاور بیاری 100% گارانتی نمیتونه بکنه. یک موضوع خیلی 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 مهم، تمام ابزارهای امنیتی پتانسیل چی دارن؟ باشه هدیه میذاشتیم شاید یه پاسخ میگیره. بایپاس فایروال سیسکو بایپاس میشه، فایر پاور. من سواد دارم، هکر دارم. فورتی اف هر کنترل امنیتی بایپاس میشه. همتون بعضا پولدار، مدیر عاملا شایسته بدون راند همه چی گل بلبل. رفتی همه تکنولوژی رو خریداری درسته؟ اون هکر آیا میتواند کنترل امنیتی رو بایپاس کنه؟ بله. آقا پس ما چیکار کنیم؟ آقا امسازی اگر سامانه به من سوراخ نداشته باشه هکر میتونه چیکار بکنه؟ هیچ کاری. فقط میتونه دیداس کنه سامانه از دست خارج شه. رفع آسیب پذیری گام اول کارشناس امنیت. رفع آسیب پذیری. آقا سناریو وبسایت بانک قهرود، چون اسم هر کی میبره اشتباه میکنه. وبسایت بانک قهرود فایروال نه، فقط رفته امسازی کرده اون سرور و سرویس. همتون هم هکر. اسرائیل، امریکا، مجاهد، منافق چیکار میتونه بکنه؟ هیچ کاری نمیتونه بکنه جز حمله دیداس، با فرض اینکه اون سامانه زیرو دی نداره. پس گام اول چیه؟ آقا امضای طرح دادن دیگه، طرح هفته ریاست جمهوری. خدا شاهد توی سازمان علی‌صفی گفتیم هشتی کردیم، پولش هم گرفتیم، همونش پول خوبم گرفت، سالی 3 میلیون، ساعتی 3 میلیون تومان. پامو گذاشتم بیرون، آقا طرح ما میفروشی؟ گفتم آقا این طرح امضای هفتاست. نه طرح تو میخوام بهم بدی. فاسد هم نمون. چی بود؟ نادها. آقا چیزی که رایگانه بی ارزش نیست. والا هفته ما سکم نداده. با خیلی از دوستان امنیتی هم ما زاویه داریم. هر خوبیه دیگه، استفاده بکنید دیگه. چند نفرتون یه تبرقی زدیم؟ خدا شاید کسی میدونه چند صفحه است طرح امضای هفتاد؟ کی میدونه چند صفحه است؟ خدا پدرتون. آیا ابلاغ نشده؟ خودش یک رودکاز آنالیزه، دنیا میگه RCA. بعد رودکاز کنیم چرا طرح امضای هفته به سازمان شما نرسیده؟ یا همکاری کرده، پروتکل ارسال مشکل داشته. ولی الان که گفتیم خب بریم بخونید. آقا نماینده هفته مشکل هست دیگه آقا. پولم تعریف بهشون بدید که آغوششون هم بازه. همه چیزی که ما کارشناس امنیت میگیم بابا ابلاغی همش. آقا این ابلاغی سرویسه. به استارتاپ من بخواد پول بدیم ما 50-100 میلیون سالی چقدر میشه؟ 1 میلیارد و 200. همین کار افتا رو میکنه. خب داره این نهاد این کارو میکنه انجام بدید دیگه. موازی افتا توی امریکا چیه؟ سیزا. CISA سرچ کنید. برید با ایمیل غیرسازمانی ثبت نام کنید. من نمیگم افتا هم ارزه ولی کم هم نیست. بازم میگم ما با همین نهاد امنیتی هم زاویه داریم. پس کسی من سکه نداره دارم تبلیغ میکنم. چون خودم یک از کارشناس امنیتی بودم توی طرح کلی وقت گذاشتم. صرفاً در جهت منفعت اجتماعی کشورم دوست داشتم. صرفاً. خب آقا خطای انسانی اصلا مهمه دیگه. خطای انسانی منجر میشه تمام کنترل امنیتی بایپاس میشه. دیتا سکیوریتی چی میشه؟ لیکیج پیدا میکنه، نشت. سوال ابهامی نیست. من زمان رسم در رفت. شما خسته نشدین دیگه. نگاه میکنین دیگه. فیلم دیگه. ها فقط کمدی نیست. اگه خسته شدید بگید دیگه. ساعت چند آقای دکتر؟ بریک 10:30. دوستان اگر پذیرایی میشن نهارم که میخوام بخورم، نه نمیخورم چجوریه؟ اگه قراره دوستان احساس تشنگی دارید بریم برداریم بیارید و خیلی اعتقاد ندارم بریم بیرون بیاین. دانشگاه دنیا اینطوری هم مطرح ها. ما نمیگیم عقب افتاده ایم ولی از چرخه ذره عقب هستیم، باید بپذیریم. اگر پذیرفتیم کشور اون اوضاعش بهتر میشه. ربطی به دولت و اینا نداره. یه زاویه بزرگش ما هست. توی دنیا هزار تا مشکل وجود داره. حالا خانم حسن مثال واضح‌تر نمیتونم بزنم. فساد رانت همه جا هست، درسته؟ دنیا اومده اینو کمینه کرده. چیکار کرده به نظرتون؟ چیکار کرده؟ یا اعتقاد داریم یا اعتقاد نداریم. اگه فکر می‌کنیم ایران مشکل دار نیست، بقیه مشکل دارن که اصلا بایپاس چی نکنیم. اگه احساس می‌کنی یه ذره تو کشورم مشکل داره، تو دنیا این مشکلات چجوری مدیریت کردن به نظر شما؟ تو حوزه نه کلا. برای شاخص سالاری، فساد، رانت، بوروکراسی
خدا به قانون ما بهش میگیم پالیسی. سیاست ها باید چی بشه؟ به روز بشه. گام دوم چیه؟ جان؟ پایش، اجراش. بهش میگن گاورننس. حسابرسی داخلی شنیدی چیه؟ چشم گوش کیه؟ مدیر عامل. مدیر عامل شایسته قرمانتی دیگه. چشم گوش اون مدیر عامل است. تو وزارت امنیت هم گاورننس نباید بگم، میگویم تو خیلی از سازمان‌ها پروژه ها ما ورود پیدا می‌کنیم 10 میلیارد بودجه است، عرضه چقدره؟ 200 میلیون. حالا قبلا من میگفتم نه پروژه از من گرفتم، یه نون نمیتونم در بیارم، الان میگم آقا من فقط ندیدم. خب اینم ربط داره به ساختار حاکمیت دولت؟ ربط داره به نظر شما؟ به رئیس جمهور ربط داره؟ چه خوبیه بعد؟ به وزیر ربط داره؟ سمت ماستی قبول دارید یا نه؟ الان بعضیشون برمی‌خوره. قبول باید بکنیم دیگه، نقد و پذیرفتیم رشد می‌کنیم. عرضم به حضورتون یه اووروی از کانسپچوال ایزو 27000 چیه؟ بازم نعوذ بالله قرآن کلیدواژه‌های امنیت. ایزو خود 27000. سرچ فارسی انگلیسی کنید، شکر خدا تحریم کپی رایتی هم نداریم، من کلی پول یورو میدادیم. سازمان استاندارد ترجمه کرده، اصلا توصیه نمی‌کنم. بعد ترجمه نکرده ها، انگلیسی رو نباید ترجمه کرد، اصلا دنیای دیگه‌ای. ترجمه می‌کنی اصلا میره اینور. ایزو 27000 فارسی انگلیسیش تو اینترنت موجوده و دوره سنز 301 همین فکر می‌کنن الان مؤسسه سنز امریکایی واو دیگه چیکار می‌کنه؟ تو تهران که فاجعه است. یا آموزشگاه بزنه که دوره سنز پول کار می‌کنه. تصوری که سنز عالیه. سنز یه مؤسسه موفقه همین. خب امنیت اطلاعات چی بود دوستان؟ جان؟ خدا به درته. تموم شد رفت دیگه، استاندارده ها. امنیت شبکه چی بود؟ تکنولوژی، ابزار، حالا دزدی، بومی، کامرشیال. بریم بازش کنیم. تعریف سکیوریتی در آیتی. دفاع، من چرا انگلیسی آوردم؟ خواستم کلاس بذارم. خواستم بیارم که محتوای درست چیه، زبان اصلیه. اگر براتون اهمیت داره نمیخواد برید مثل آقای ظریف مذاکره کنی یا ببری بازی، چیکار کن؟ انگلیسی رو ارتقا بده. فارسی تو رو خدا دنبالش نباشید. آقا راهنمای فارسی فاجعه است. چرا؟ چون استاندارد واسه اون بره. من که ترجمه میکنم درست نمیتونم ادا کنم. من به این دیفنس میگم دفاع، خودشایی دفاع نمیشه. اینو آوردم که بدونید تمام استانداردهای دنیا قسمت اعظمش رایگان زبان اصلیه. مؤسسه استاندارد ایزو، ISO با IP ایرانی میتونی وارد شی، ولی داکیومنتش چیه؟ پولی. فریمورک ایزو از ژاپن، افغانستان که نه، پاکستان، فنلاند کارشناسای اون حوزه نظر میدهن. مثلا ما سازمان استاندارد داریم، به علی و قهرود و زهرا میگه پاشین بیاین نظر بده، پول ما نمیده در بده. کامنت میدی راجع به ساختاری مثل ایزو 27001 که 2022 درست شد. همه کشورها نظرات جمع میکنه، میره سازمان استاندارد فیلتر میکنه، میشه نسخه آخر چی؟ ایزو 27001. یه مؤسسه دیگه داریم به نام NIST، میشناسید؟ نه. N ندا، آی که آی اس نمیدونم ساسان، تی هم طاهره. NIST با آی پی ایرانی باز میشه. مال ساختار تکنولوژی امریکاست. ادبیاتش چیه؟ فنی‌تر. ایزو چارچوب قالب نیست، فنی‌تره. میگیم سری 800 میتونید دانلود کنید استفاده کنید. آدم‌هایی مثل من، شرکت‌هایی مثل ما اونو ترجمه میکنن به عنوان طرح شما میفروشه. NIST هم میتونید استفاده کنید. خب امنیت آیتی چی میشه؟ دفاع از اطلاعات دیجیتال، چون چیه آیتی دیگه. دفاع از اطلاعات دیجیتال در برابر تهدیدات به امن یا غیر امن درونی و بیرونی. آقا تهدیدات عمدی داریم بعد هکرها. غیر عمدی چی میشه؟ سهلنگاری، عدم دانش، چقدر زیاده. خدا شاهده الان همه تأخیری که اتفاق افتاد فارغ از خوب یا بدش بالاخره به ضرر منافع کشور دیگه. از این نگاه‌های عینک نگاه کنیم. یه گروه هکری عجیب غریب خیلی جاش نبوده، خیلی جاش هم بوده. اونجایی که گروه هکری عجیب غریب نبوده، ضعف چیه؟ دانش، ضعف آشنایی، ضعف آگاهی نسبت به مؤلفه امنیت. آقا این دفاع شامل 3 تا گامه.
پیشگیری، شناسایی و پاسخ. ما هنوز پیشگیری رو نکردیم، دنبال اساسی و اصطلاحی پیشگیری راجع به حتما صحبت می‌کنیم. امنیت اطلاعات استاندارد رویه، مثل دوره ایزو 27000 آیسموس، مثل دوره کارشناس ارشد امنیت اطلاعات CISSP، دوره است دیگه، مؤسسه ISC2، مثل دوره CISM بالاترین مدرک امنیت، مدیر امنیت سایبری و مدارک دیگه. توی امنیت شبکه ریفر میدیم به چی؟ محصولات امنیتی، فیزیکی، نرم افزاری. دیگه دنیا نمیگه محصول نرم افزاری یا سخت افزاری، میگه چیه؟ اپلاینس نرم افزاری یا سخت افزاری. کلی دوره هم هست، مثل دوره CCSE چک پوینت اسرائیل، من یاد میگیرم با این فایروال اسرائیلی کار کنم، یا دوره CCI سکیوریتی. چرا؟ تو حوزه امنیت شبکه است. سواد من روی تکنولوژی. ما سه کنترل امنیتی داریم، سه کنترل مادر: فنی، راهبردی، منیجمنت. یه کالری هم بسوزونیم دیگه ها، صبحانه خوردیم ان شاءالله. بله. توی کنترل فنی میگیم دسترسی‌ها، شناسایی‌ها، ابراز هویت. میثاق‌های چیه؟ کنترل فنی. میثاق‌های اپراسیونال، راهبردی، راهبری هم ببینید: مدیریت تنظیمات، پاسخگویی به حوادث، حراست، امنیت محیط فیزیکی و نگهداری. الان این میثاقایی که بردم برای فنی و راهبردی که مثل همه، فرقی به کنترل چیه به نظر شما؟ چی شد؟ فرق کنترل فنی با اپراسیونال چیه به نظر شما؟ میثاقی مثل همه، چه فرقی با هم میکنن؟ یکی اجرا، یکی نگهداری. دیگه چی؟ درست گفت سینا. الان امتحانات بین‌المللی حوزه امنیت اکثر گزینه‌ها درسته. گزینه درسته رو باید انتخاب کنید. فنی معمولا وانس یک بار است. یه بار اکانت به قرارداد یا پاسخ تموم شد رفت. درسته؟ تو راهبردی چیه؟ مدیریت تنظیمات. آقا یعنی چی؟ ما تکنولوژی داریم که تو کشورمون قابل خرید نیست، هم تحریم هم خیلی لاکچری و گرونه. به نام محصول ترید وایر. میتونید راجعش بخونید. حالا این بعد دیگه فیلتر نکردن، اونا ما رو فیلتر کردن. tirifier.com وندور برنده. 6 تا محصول امنیتی داره. یه محصول داره به نام کانفیگوریشن منیجمنت. تو دنیا این کاتگوری ترنده. یعنی چی؟ یعنی دوره محصولاتی که بر اساس سیگنیچر، امضا، الگو کار میکنن، خدا نگهداره. الان چه محصولی مهمه؟ بحث بیسلاین کار میکنه. آقا یعنی چی؟ کانفیگوریشن منیجمنت محصولاتیه که این محصول میاد کانفیگ فایروال رو میسنجه، بهش میگی این کانفیگ رو میخوام، مقاوم سازی افزار رو روش میزنی. باید دی تو دی کانفیگ رو چیکار کنی؟ مانیتور بکنی. چرا؟ چون حمله سایبری میتونه چیکار کنه؟ تنظیم رو عوض کنه. آیا چنین محصولات نیاز به امضا دارن؟ نه. الگو؟ نه. بر اساس چی کار میکنن؟ بیسلاین. الان دنیا راجع به اینا داره صحبت میکنه. کانفیگوریشن منیجمنت، نه نکست جنریشن فایروال اصطلاحی کلکی. پس فرق این دو تا چیه؟ این معمولا وانسه، این 24 ساعت 7 روز هفته است. حراست که نمیتونه بگه من صبح 8 بلند میشم علی 6 میرم خونه. شب باید چیکار کنه؟ گارانتی کنه دیگه. حالا اگه میلاد نیست دوربینی هست، فنسی هست. درسته؟ میثاق‌های کنترل مدیریتی چیه؟ مدیریتی دیگه میگیم اتورایز. مدیر میگه قهرود اکسس داشته باشه، کوشه مالی یا خیر. چالش امنیت اطلاعات چیه؟ چالش اصلی که صحبت کردیم. گفتیم تو دنیا هزار تا مشکل هست تو کشور ما، میشه بخوایم چه نخوایم که یه سری اوضاع تشدید داره. این مشکلات دنیا با قوانین، پالیسی، سیاست به علاوه حسابرسی، نظارت شفاف این مشکلات رو مدیریت کرد. یه مستند CIA داریم، همه تو میدونیم، ازش رد میشم: کانفیدنشیالیتی، محرمانگی، اکباتگی و دسترس پذیری. هر کاری تو حوزه امنیت کردیم به نفع این سه تا زل تو حوزه دیتا بود کار درست کرد با اولویت. اگر نه صندوق شخصی. سمت راست مثلث هکراست. من میخوام سامانه 24 ساعت در اساس باشه، اون میخواد بخواد. من میخوام محرمانگی حفظ بشه، میخواد دیسکلوزر کنه، افشا کنه. من میخوام یک پارتنری حفظ بشه، این ایمیل محرمانه رو به حساب کل میزنم، محتواش دستکاری نشه، کسی نخونه. هکر میخواد چیکار کنه؟ تغییرات. محرمانگی یعنی محافظت از اطلاعات در برابر افشا به افراد آن اتوراژ غیر مجاز. آقا سیستم عامل مایکروسافت امنه؟ ما بگم چقدر فاجعه ای. نه ما همه کشور.
مایکروسافت آقا مسلمان واقعی راستگوه دیگه نه؟ مسلمان واقعی درسته؟ نه واقعی نیست. مسلمان واقعی راستگوه. امریکا میگه آقا مسلمان واقعی. توی اصطلاح نسل ویندوز 7 به بعد چی نوشته؟ هیچ کم نمیخونه. بابا مسخره بازیه چی؟ اگریمنت دیگه داره میگه آقا من استفاده میکنم. صریحاً یعنی ترجمه دیگه‌ای نمیتونی بکنی. میگه این اسم پوشت گذاشتی سفر شمال مثلا با پسر خالم. عهدکنون داریوش. همه اینا رو من برمیدارم. اگرم بخواهم به سرد پارتی میدم. سرد پارتی رو میدم کجاست؟ NSA FBI. یعنی اصلا ما حریم خصوصی نداریم. شاید امنیت نسبی باشه. حریم خصوصی زمانی که قهرون یه گوشی آلکاتل، آیفون، اندرویدی گرفت، حریم معنا نداره. آقا اطلاعات ما در اختیار امریکا باشه به دست کشورمون. آقا حریم نداره، چه فرقی میکنه؟ آقا پس چیکار کنیم؟ مجبوریم استفاده کنیم دیگه. نمیشه که استفاده نکنیم ها. اگه استفاده نکنیم کارامون عقب میفته. اگر خیلی برات مهمه حریم خصوصی از تکنولوژی نباید استفاده بکنیم. تکنولوژی حریم و امنیت نمیاره. چی میاره؟ چابکی. آقا سرچ بکنید کیاس دیسکو بازن. چی باز هست اینجا؟ دقیقاً یک چیزی باز هست دیگه. چی باز هستیم؟ هادویش یکی سیسکو، یکی مایکروسافت و وزارتی جدا از شوخی. سرچ فارسی بکن. فارسی. آقا فارسی دروغ نوشته انگلیسی. بکدور سیسکو، بکدور جونیپر، بکدور فورتی. بکدور چیه؟ رد پشتی. یعنی من سیسکو فایر پاور میخرم. بول امریکایی. بول امریکایی. سیسکو چی داره؟ بکدور. من سواد ندارم. این محققی درآورده. آیا سیسکو سهامش سقوط کرد؟ داره میفروشه عین بنز. حالا نکته کجاست؟ ما میگیم آقا نهاد امنیتی سختگیری میکنه. یه جا حق با شماست. آقا مسئله بومی چقدر مشکل داره؟ بازم حق با شماست. سرچ انگلیسی بفرمایید. سایت CIS Security وابسته به DOD وزارت دفاع امریکا برای انتخابات الکترونیکی ایالات متحده امریکا اگه بگیم آقا لیدر نیست بالاخره از اون جلوتره، از محصول بومی استفاده کرده. اسمش چیه؟ آلبرت. شنیدی؟ نه. خود دولت امریکا از سیسکو، فایر پاور، فایر آی، بلکبری، اولاش استفاده نکرده. چه استفاده کرده؟ آلبرت. چیه؟ یه سیم بومی. فقط هم به نهادهای حساس میده. نه داکیومنت هست. چیه؟ اصلا کنسول ببینیم. از دنیا داره این کارو میکنه دیگه. ربطی به ما کمونیست چی و جای دیگه نداره. هرچی هم میگم لطفا سرچ بکنید. یه طرفه قبول نکنید. مثل آقایی که گفت تورم نقطه به نقطه. آقا ریفر دارم بهتون. سرچ کنید. سایت CIS Security شبکه NIDS آلبرت از محصول بومی خودش به سیسکو اعتماد نکرده. سیسکو کجاست؟ امریکاست دیگه. سیسکو سیستم به قوله خودش اعتماد نکرده. اینقدر اطلاعات ارزشمنده. یعنی گفت از خودی هم ممکنه بخورم. خیلی مهمه ها. آقا یکی از مصداق‌های رمزگاری، یکی از مصداق‌های محرمانگی رمزگاری. تو خیلی شبکه‌ها استفاده میشه. آقا پول میخواد، نه سواد خاصی میخواد، آقا رمزگاری بین سرور کار عجیب غریبی نیست. کربروس پیش‌فرض رمزگاری داره. از چی میتونیم استفاده کنیم؟ IP سک. آقا برو انجام بده دیگه آقا. حالا نمیگم هلوه. سختی داره، ممکنه اذیت کنه، ولی راحت مشاور نیاز نداری. این رمزگاری انجام بده. هر نهاد داخلی خارجی ترافیک رو بدوزه کپچر کنه چی میبینه؟ کد شده. کار هر کسی هم نیست از کد در بیاره. یکی از مصداق‌های حفظ محرمانگی چیه؟ رمزگاری. از هش MD5 میره استفاده نکن، RSA استفاده کن. AES استفاده کن. طول بی‌تره بر جلوتر. یک پارچگی، یعنی محافظت از اطلاعات که توسط افراد غیر مجاز دستکاری نشه. یکی از راهکاراش هشینگه که یکی از مدل‌های چیه؟ رمزگاری. آقا در دسترس بودن باید سامانه طی اون زمانی که ما تعهد داریم در اختیار اون آدم‌ها باشه. حالا ایمیل، پرگار، همکاران سیستمه. دیگه چی داریم؟ جان؟ یه چیزایی خدا که متخصص ام باشه ها. مصداقاش چیه؟ داشتن اجرای کلاسترینگ. این خیلی مهمه. این دقت بکنید، چرته رو نزنید، هم نشه. خیلی مهمه. خدمات متداول. به چی میگیم؟ asset. کلاس مدیریت بود میگفتیم سرمایه. یعنی پارچه آب معدنی چیه؟ asset. کلاس تخصصی آیتی امنیته.
asset چی میشه؟ دارایی. دادن جزء ایناست. هر چیزی که ما سعی میکنیم ازش محافظت کنیم. آقا این که تعریف درستی نیست. خب من که از صداشون محافظت نمیکنم، از چیز با ارزش محافظت میکنم. پس ارزش در داخل این تعریف هست. هر چیزی که من سعی میکنم ازش محافظت کنم چی میشه؟ دارایی. مثال بیارید دارایی مثل چی؟ منابع انسانی. اولی من چی آوردم؟ پیپل. چون تو کشور ما منابع انسانی صرفا روی لب مهمه. مدیر عامل آی بی ام اولین چیزی صحبت میکنه میگه اون قهوده هست کارپردازه. این چیه منه؟ asset من. تو لب و دهن نیست، تو عملا واقعا اینطوری هست. ولی تو کشور ما متاسفانه تو کل سازمانی رعایت نمیشه. یعنی اینه که اول و اول راجعش فکر کردم و کاری سوزوندم. پیپل، اطلاعات، دارایی، تنظیمات، اون دانشی که تو سینه شما هست و اکتیو کار میکنی مستند نیست چیه؟ دارایی. پس همه دارایی مطلع هستید. والنربیلیتی میشه آسیب پذیری. عمومی چی میشه؟ سوراخ تومبه. تخصصی چی میشه؟ که تو خیلی کلاس عملی رو اشتباه تعریف میکنن. 2 تا لگ داره. لگ چپ مثلا چیه؟ حالا چپراتش مهم نیست. یه لگش میگه ضعف در طراحی نرم افزار. مثل چی؟ ویندوز اکس پی، ویندوز 7، آفیس مثلا 2013. دومی چیه؟ عدم انطباق با استاندارد. حالا نهاد بالادستی بین‌المللیه. الان میتونی آسیب پذیری فردی سازمان مثال بزنید؟ فکر کنید کارگاه دیگه ها. آسیب پذیری مثل چی؟ خانوما اصلا فعال نیستین ها. این حق مزاحم میشه. این مشارکتی بکنید. آسیب پذیری مثل چی؟ این 2000 یا اول فرض. عدم آموزش آسیب پذیریه. دیگه چی؟ چیز دیگه نبود؟ عدم تنظیم‌های درست آسیب پذیریه. دیگه چی؟ نه چون آنتی ویروس لگال. آپدیت نکردن آنتی ویروس. آپدیت نکردن. چند درصدتون فایروال دارید؟ فایروال اندورش عمومی. همتون دارید درسته؟ یه NDA امضا بکنید. NDA هزینه‌اش هم 500 میلیون من نمیگیرم. 2 تا سازمانتون رو NDA امضا کنید، رایگان من براتون ممیزی میکنم. ببینید همون فایروالی هم که دارید درست کانفیگ نشده، یا سمت شماست یا تو بیشتر سریع سمت پیمانکاره. خدا شاید درست کانفیگ نشده. یعنی سازمان حتی بانک PSP رفتی فایروال خوب عالی مدل سنگین تروپوت اصلا زیاد براش کاربرد هم نداشته، درست کانفیگ نشده. بعد میاد حمله سایبری شد خوردیم. نهاد امنیتی سرویس نداره، پوجه نداری، مدیر عامل رانتیه، دانش نداره، ساپورت نکرد. آقا همون کانفیگ هم درست انجام ندادی. اگر خواستید 2 تا سازمانتون به آقای دکتر سلیمانی بگه NDA امضا می‌کنیم، هزینه‌ای هم نداره. بعد اگر دوست داشتید کارگاه بذاریم بگیم آقا با حفظ محرمانگی سازمان X این فایروالش کانفیگو ببین کجا مشکل داره. هیچ چیز پیچیده‌ای هم نیست. من الان دارم با کدوم از اعضای برنامه صحبت می‌کنم؟ به ساعت پیش فرض دهانم دیگه. شما با چی گوش میدیم؟ فایروال هم همینه. اگر ددیکیت گفتی سرویس اکتیو تیکت که درست میزنه این پروتکل به اون باز واسه میشه فایروال. خودتون با کلا خودتون برید قضاوت کنید. فایروال درست نیست. خیلی مهمه ها. آقا تهدید هر چیزی که ما سعی میکنیم در قبالش محافظت کنیم. ساچ از مثل چی؟ آقا مجاهد، هکر، منافق. دیگه چی؟ بحال نیست اینا. من حرکت داریم بذار مثل بقیه بشینم. چرا حرکت میکنه ها؟ خب دیگه چی؟ تهدید مثال بزنید دیگه. آقا خانوما خواستگار ریجکت شده ها؟ حالا خواستگار توی ارده که نیست. اگر خواستگار ریجکت کردی خدای نکرده 5 سال ممکنه اسید باشه ها؟ صرفا برای مزاح دارم میگم. تهدید میشه عامل بیرونی مثل سیل، زلزله، فشار مطبوعات، رقبا. دیگه چی؟ دولت‌ها. دیگه چی؟ شایعه. دیگه چی؟ اینا همه تهدیدن دیگه. پس تهدیدن دونستیم. آقا ریسک چیه؟ یا ریسک کمیه یا کیفی. یعنی چی؟ میگیم مثلش کم، متوسط، زیاد. یا کمیه 1 2 3.
3 مرحله‌ای داریم کم متوسط زیاد. دیگه چی؟ 4 تایی داریم کم متوسط زیاد خیلی. 5 تایی هم داریم خیلی کم متوسط زیاد خیلی زیاد. بیس پرکتیس میگه 4 تایش کفایت میکنه. یعنی چی؟ کم متوسط زیاد 1 2 3 4. دوست نداریم که 10 20 چه اصلا مهم نیست. عدده اصلا مهم نیست. شما باید خودتون ریسک رو چاک کنین حساب بکنین. فرمول کلی چی میگه؟ میگه ارزش این دارایی روزه روش حرکت سازمان از 10 چنده؟ برای شما 10 برای پی 9. کی نظر میده؟ کارشناسی. کار تیمی رو تو کشور ما خاک خورده. نداریم کار تیمی. همه با هم زاویه مشکل. هر کی میره پشت صندلی رفته دیگه عالمی نیست. اینا شما باید احضا کنی. شما باید مشاور نظارت میکنه، متد میده. پول علکشن مشاور ندهید. دنیا این کارو نمیکنه. من ارزش دارایی در میارم، ضرب داره ارزش آسیب پذیری میکنم، ضرب داره ارزش تحت میشه چی؟ ریسک کنم. کسی اینجا لور داریم؟ لورا خیلی ساده هم. قبول داریم؟ من لوریش بگم دیگه. مثل تهرانی ها کلاهبرداری نیست. تهرانی که نداریم. شده خود. مثل من تهرانی کلاهبرداری نیست. حالا لوریشو بگم. با ادبیات شفاف. ریسک هر دارایی حساب میکنی، اکسل میشه. سورت میکنی چی میشه؟ ریسک زیاده کم. این نقشه راه شماست. حالا بیا صبر کنیم باز ما بده چیکار کنیم برات این کار ترسیم کنیم. ما تو حوزه‌های دیگه که دانشت کمتره کمکت میکنیم. ما نه هر پیمانکاری که دوست داری، پیگیری هفته داره ها، رزومه داره، کار فنی کرده، مشتریش راضی بودن. اون میتونه توی رفع به این ریسک کمک کنه. اینو کی انجام باید بده؟ شما. قبول دارید یا نه؟ پیچیده است این الان. اگر پیمانکاری گفت آقا من یه متدی می‌نویسم اینا شوه. آقا همین. ضرب این سه تا میشه چی؟ ریسک. حالا به اسپرکتیزا چی میگن؟ میگن لایکلیهود، یعنی احتمال وقوع. ضرب داره ایمپکت، شدت تاثیر. آقا مثلا باید بریم دیرک. الان آیا همه سازمان‌ها کنترل امنیتی به نام دیداس پروتکشن نیاز دارن؟ خیر. چرا؟ وبسایت شما احتمال وقوع این که یک هکری بیاد، تیم هکری سامانه رو از نظر خارج کنه، کارشناسی می‌خوایم بکنیم دیگه. تو 10 سال اخیر صورت نگرفت، پس احتمال وقوعش کم. ایمپکتش چقدره؟ اگر شد اصلا مهم نیست. خب برای چی دیداس پروتکشن بخریم؟ چرا بخریم؟ اگر رک صحبت کنم یا من مدیر آیتی فاسدم یا ناآگاهم. الان داریم آگاه می‌کنیم دیگه بهانه نیستش دیگه. پس ریسک میشه چی؟ نقشه‌های ما. یه بریکی بفرمایید استراحت بکنید یه روبه فقط از یه رو برگردیم دیگه. خواستینم بریم بیا اینجا صبر کنید. سوالی بود دیگه مشاوره نمیخواد به ما پول بدهید. رایگان با هم صحبت آزما تست کنید. آقا من اعتقاد ندارم، نظر شخصی من حالتون از خودمه. این همه محصول بومی هست، کار پایلوت بکن. اون محصول عمومی که تست استرد شما رفت کرد کانفیگوراش استفاده کن. چرا بد باشه؟ من دوست ندارم. مثل اینکه سیسکو دوست داره، سلیقه دیگه. ولی محصول عمومی فایروال داره، خیلی هم داریم. یکی از محصولات عمومی که من تو تست دیدم تاکیان بود. شاید نشنیدید. شنیدید تاکیانو؟ برام جذاب بود. تست استرس منو رفت کرد. یعنی پاس کرد. برام جذاب بود چون بیشتر فایروالا چی شدن؟ کرش کردن. تست بکنید. اون فایروالی که تایید امنیتی رو داره، نه اینکه راند داره، یه کنترلی رد کرده، پاس کرده. برو از اون دامنه بیا پایلوت کنم برات. فایروال خوب داره. من ولی دوست ندارم یا اعتقادی بهش ندارم. سوال ابهامی نیست؟ چرا اعتقادی بهش نداری؟ چون بومی نیستن، بومی سازی شده هستن. شما الان 70 به 100 شرکت مدرک داده، 90 تاش تهرانه. من تو 85 کار کردم. یعنی یکی از جایی که من استخدام می‌کردم میگفتن تو نرمال نیستی، با 17 سال کار کردی 30 جا بی‌نظر شده. تو همه‌شون یه دستی رفتن. محصول بومی من ندیدم. بومی سازی شده است. من ندیدم. شاید ایشون دیده باشه، شاید باشه. من ندیدم. برای من خیلی اعتقاد بهش ندارم. پادیش محصول خوبی. من سال 95 مدیر امنیت آقای سید عباسی حسینی هم پرواز بود. یه ریفر هم دادم، 2 تا خواهرم. چی گفتم؟ خانم‌ها چی بود دستشون؟ شبا. برید ببینید کجای تصویر داره کار می‌کنه. مثلا حرف من دیگه مهم نیست.
پس دانشی داشته که کسب فرش قرمز کرده، نخبه رو برده. سال 95 پادویش محصول بومی 100% بومی. اون موقع برای من جذابیت بلوغ نداشت. الان سال 1402 هستیم. 7 ساله. حس کنید بلوغ داره استفاده کنید. من اون موقع برای من جذابیت بلوغ سازمانی نداشت. حالا سری ما رکورد میشه هم میشنن، حالا از فردا جواب خیلی باشه. 7 سال گذشته شاید بلوغ داشته باشه. ولی محصول 100% واسه کشور عزیزمون ایران. سوال ابهامی نیست. پادویشو میخوایم بخرید، برین از سازمان‌ها دیگه پرسید آقا مشکلش چیه؟ نه فرهنگ جسارتاً خال زنک بازی یا دایی زنک بازی. یعنی چی؟ یعنی آقا پادویش مشکل داره، چه مشکلی باش برخورد کردیم؟ اینجوری بریم گفتمان کنیم. به ساعت پیشرفت که همین آقا مسئول عمومی در نمی‌کنه. مشکلات رو بهتون گفت نشون داد، میگه آقا مشکل داره، نمیخرم. اگر نه برو بخر. سوال ابهامی نیست اصلا هیچی. کنترل امنیتی نامناسب، مشکل سخت افزاری، چنج بیزینس. چیتور عکس چه حیوانی داره روی مارکش برندش؟ میتونه اشاره بکنه از چنج بیزینس چقدر مهمه. اگر سازمانتون اینترپرایزه چی داریم؟ کپ، چنج، اد بیزاری، برد مدیریت تغییرات. یعنی من قهرو میخوام الان آی پی اس فایروال رو تیکشو بزنم، بعد چیکار کنم به نظر شما؟ درستش؟ خب همین کپ مطرح کنم رو حرف من دیگه. خب چیکار بکنم؟ تشریح کنید. بریم با سوال بچهای آیتی که متولی چی ان سرویس ها. جلسه میذاریم دور هم یا معرفی پالیسی رو میخونیم. آقا من اون آی پی اس رو فعال کنم. چرا؟ کنترل امنیتیه. چرا؟ ریسکمو کم میکنم. چجوری انجام میدی؟ این کارو میکنم کامند تو فورتی سی ال آی میذارم اینجوری میشه. اگر زدی شبکه ترکی چجوری برمیگردی؟ آقا این کارو میکنم انجام میدم. درست شد؟ تصمیم گیری میکنیم، چیکار میکنیم؟ انجام میدیم. به این میگن چی؟ کب. چیز پیچیده‌ایه. جلوی خیلی از ریسک‌های امنیتی و آقا هممون نامبروان امنیت و شبکه خدایان امنیتی شبکه. وقتی اتفاقی میفته اصلا فکر کار نمی‌کنیم. من چجوری رول بک کنم؟ خیلی مهم مستند کنم آقا اگر مشکل خورد این کارو میکنم، چیکار میکنم؟ برمیگردم به شرایط قبلی. پس چنج بیزینسی که مدیریت نشه چی؟ آسیب پذیری. عدم داشتن طرح تداوم کسب و کار. یعنی چی؟ BCP ایزو 22301 یکی از الزامات نهادهای بین‌المللی و حتی نهاد امنیتی ماست. بهش چی میگن؟ تداوم کسب و کار. یعنی چی؟ کسی میتونه مثال بزنه؟ یه ذره دست سینه و نشستن خوشگل بیایم بیرون دیگه. انرژی مثلا کالری بسوزونید دیگه. این کیک و آب میوه حلالوار شه دیگه. BCP چیه؟ بگید درست و غلط نداریم ما. احسن. طرح چی؟ عالی. یعنی چیکار کنیم؟ احسن. خب الان میتونیم کاری بکنیم، تست بکنیم تو سازمان بدون هزینه بر. مثل چی؟ کلاسترینگ داریم تو سرورها. اکتیو دارایتیتون HA داره؟ HA هم نداره؟ یا اول فلس. کیا اکتیوشون HA داره؟ خیلی ها. چیکار کنیم؟ اکتیو هستی 2 ساعت خاموش کار میکنه؟ تست دیگه، این که پول دیگه نمیخواد. BCP یعنی تست و مانور. یه داکیومنت 10 صفحه‌ای. دیگه چیکار میتونیم بکنیم؟ آیا فایروالاتون HA دارن؟ این لاین، آف لاین، بک تو بک. اصلا بکاپ پلنی برای سرویساتون دارین؟ از سرویساتون بکاپ میگیرین؟ خیلی عالی. تا حالا بکاپ رو تست کردین؟ نه. حمله ساختاری یافته چجوریه؟ این حملاتی که یک سال گذشته انجام شده، خب که به علت محرمانه خیلی موضوعات نمیشه باز کرد. حملات ساختاری یافته نیست. یعنی چی؟ تو حملات ساختاری یافته دنبال تغییر سایت و شعار سیاسی و رنسامور نیست. دنبال چیه؟ دزدیدن اطلاعات. حمله‌ای که دولت‌ها حمله می‌کنن شما متوجه؟ یعنی همین بچه‌ها میگن به این تسلیحات از زهرا بفرستین حمله بشود که از ما بگذرد. همین که میگه همه چی خوبه یعنی بیشتر بترسین. خیلی خطرناکه. یعنی چی؟ یعنی همتون وبسایت دارید، درسته؟ بکاپ هم میگیرید. یه سری وبسایت داخل سازمان میزبانی شده، یه سری ها خارج سازمان.
حمله ساختار یافته میاد کد مخرب میزنه با یه تگ شعار سیاسی. الان نمیزنه. 12 ماه بکاپ میگیرید، 12 ماه پیش کد مخرب زده. ماه 13 مرسی که موبایل سالم میکنه. ماه 13 چه اتفاقی میفته؟ بهشکنه میزنه حمله صورت میگیره. شعار سیاسی آقا همه میدونن درست میکنن بگیر و ببند. تا 13 ماه بکاپا چیه؟ کرش میکنه. بکاپا رو تست میکنید؟ نه. کی تست میکنه؟ کار پیچیده‌ای نفر دستش بالا نبود. من نمیدونم شاید کورمی دارم. کسی بکاپا رو تست میکنه؟ آقا بودجه نداریم میونه اون سرویسی که مهمه رو تست بکن. آقا اصلا اکتیر اصلا مهم نیست به نظر من. اصلا مهم نیست. یا اشکال میاد بالا. اون سرویسی که تو مدیریت ریسک ارزش گذاری کردی رو چیکار کن؟ بکاپشو بگیر دیگه. چه سرویسی تو سازمان شما هست مهمه به نظر شما؟ اتوماسیون. آقا شیوه ارزش گذاری کنیم. کار گروهی. یکی از مدل‌های هلو تو گلو چیه؟ ارزش گذاری دارایی بر اساس CIA. یعنی چی؟ من نگاه میکنم این سازمان C چی بود؟ محرمانگی. اگر محرمانگیش لو بره چه خاکی باید بریزیم؟ مهمه؟ ارزش بالاست. از نظر آی یک پارچگی اگر محتوای دیتابیس رو هکر عوض کنه چه قواسم مهمه؟ کمه؟ اگر سامانه 3 ساعت 3 روز 3 ماه در رفته باشه چقدر مهمه؟ میگم آقا محرمانیش لول ستایی چی بود؟ کم متوسط؟ میگم آقا زیاد 3. یک پارچگیش میگم 2 یعنی متوسط. در رفته دارم میگم 1 یعنی 1. ضرب اینا میشه چی؟ ارزش دارایی. تموم شد رفت. کسی پیچیده ایه؟ چقدر دارایی داریم؟ بیشتر از 100 تا سرویس داریم؟ با تو SBC ما 736 تا سرویس داشتیم. 736 تا. شما زیر 50 تا سرویس داریم. درسته؟ کار یه هفته است. یعنی دوره هم میشه این همه جلسه میذارید. چقدر جلسه میذاریم تو روز؟ زیاد؟ همه جلسه این دیگه نه؟ این هم کار میکنیم چرا مملکت عقبه رو نمیدونه. اصلا تو دنیا جلسه بیشتر از 20 دقیقه چیه؟ فیله. خودتون با کلاه خودتون سرچ کنید ببینید استاندارد چی میگه. جلسه بیشتر از 20 دقیقه هر تو لول ریاست جمهوری وزیر بیشتر از 20 دقیقه چیه؟ فیل. اولا جلسه یعنی چی؟ آقا هفته دیگه راجع فایروال فورتی میخوام چیکار کنیم؟ نظر بگیریم چی بخریم. درسته؟ باید سرچ بکنیم یه جلسه صحبت کنیم. تازه تو اون جلسه میایم صحبت میکنیم چیکار میخوایم بکنیم. باگه خود مدیریت جلسه کارگاه داره بعد بذارن. به جای دوره‌های فنی باید برای خیلی مدیران مدیریت زمان بذارن. حالا تو جلسه اومدی اون چیزی که آرنده کردی یا پرزنت میکنی. چرا میگیم بیشتر از 1 رو 20 دقیقه 90 جلسه طول بکشه؟ چون قدرت تصمیم گیری میاد پایین. تو جلسه میری مدیر عامل سخت و بند آقا بکن غلطه. 2-3 تا موضوع مهمو شورا میذاریم. هر کسی فکر کرده بیرون از در اومده نظرشو میگه. حجمی نظرات منطقی چی؟ تصمیم گیری. این کار انجام میدهید کار درست. انجام نمیدهید برید اصلاح کنید. سمت خودتون. خطای انسانی سیستم‌های قضیه چی هستن؟ آسیب پذیری. پس مثال‌های آسیب پذیری صرفاً با نرم افزار نیست. فرآیند شکستگی که شما رو آنتی ویروس انجام نمیدهید آسیب پذیریه. تهدیدات مثل چی؟ اولی چیه؟ چقدر زیاده نه؟ اینجا صداتون رفت بالا دیگه نه کاملا درست. یه قسمت درسته شایستگی نداریم، یه قسمت درست نیست تنبلی. بپذیریم دیگه آقا. بپذیریم؟ نپذیریم نه؟ خب پس شما عدم شایستگی اذیت کرد. یه نفر کارمند ناراضی، کارمند خورشیشه دار، مجرمین سایبری، دولت‌های رو چین دشمن ما روز روسیه، دیگه چی؟ تروریست، فشار مطبوعات، رقبا، نفوذگران و طبیعت، مساق‌های تهدید. دوستان گپ و گفت می‌زنید صدا است برای چیه؟ سرکار خانم چی توضیح میدید به حقیقی؟ خواهش می‌کنم. اومدیم صحبت کنیم دیگه اصلا. این صحبت‌ها رو اصلا متوجه نشدم با هم صحبت می‌کنیم. بیرونه ولی من دیدم اون خانم عذرخواهی هم کرد. خوشون که پذیرفت. جان کی صحبت کرد؟ جان. سیل زلزله. دیتا سنتر
نباید بگم یه سازمان خیلی مهمی همش طبقه 2 و 3 است. مثلا سواله اینترنت از کجا رد میشه؟ یک سازمانی به سنتر کجا؟ طبقه 2 و 3 همه استان‌ها. یه پروژه امنیتی بود سال 90 تا 93 به غیر از مشهد 35 تا استان دیگه داشتیم اگه اشتباه نکنم 3 بار تو سال رفتم. یه سازمان ایام سنترش چی باشه درست. یعنی اگه خدا سربازای گمنامی زمان که نه خدا اگه نخواست یا بخواد یه زلزله بیاد تموم میریم نسل بعدی ایشان. یعنی ارتباطات قطع، اورژانس قطع، ساختارمون اصلا استاندارد نیست. مثالشو گفتم دیگه. بین از دوستانی که توی این حوزه کار میکنن همدان، عراق، مشهد، کرمان بریم بپرسی دیازنده طبقه چندم یه زلزله بیاد که ارتباط قطع بشه یعنی چی؟ امداد و نجات پرداختن یعنی چی؟ رفت رو هوا. یعنی فوت آدم‌ها بیشتر شد. یعنی مردم میره. اصلا اجساد بو میگیرن، بیماری میاد. خب مرسی که پرسیدیم. باز هم یکی میپرسه احساس میکنه داره چی تدریس میکنه. ریسک مثل چیه؟ وقفه در بیزینس. دیگه چی؟ دمیج، آسیب به چی؟ رپ چی؟ احسن، یعنی چی؟ برند، عقده سازمانی، پنالتی‌های قانونی. چند نفرتون توی قراردادها پنالتی میذارید؟ هیچکی. چند بار شنیدین تو 10 سال اخیر شرکت امنیتی کارفرما اذیتش کرده چون کمکاری کرده؟ شنیدین؟ مثل بنز پیمانکار کمکاری میکنه. مثل بنز. خودم میگم مثل بنز. اگر اشراف داشتی جلوی کمکاری رو نمیگیری. اگر نه 1 میلیارد تومان سرمایه‌ای ارزش نداره. پنالتی بذارید. SLA تعریف کنید. شاخص بذارید. قراردادهای سازمان دولتی سر و ته نداره. یعنی شما قرارداد میدی به من و هم دعوا میکنید. یه قاضی نمیتونه قضاوت کنه هر با کیه. اینقدر بی سر و ته. چی باید بذاریم؟ شاخص. آقا فایل کانفیگ میکنی باید فورتی بیس پرکتیس فورتی رو اعمال کنی. چیه این فایل پیوست؟ دوستان فورتی هست. اون مشاوره هم نداره. آقا سیسکو بیس پرکتیس سیسکو. آقا آیس سیسکو خریداری کردی؟ لایسنس انشالله دزدی و کرکی نباشه. که خیلی توی حوزه ما من بهش میگم درتی مارکت. یعنی کم پیش اومده. من سازمانی به من میگه لایسنس رو اصلی خریداری کردیم. وقتی میریم میبینیم لایسنس چیه؟ کرکه. من تعجب میکنم فایر پاور سیسکو مگه میشه لایسنس کرک داشته باشه؟ ولی هست. حالا فارغ از این موضوع احراز لایسنس و مدل به پیمانکار میگی آقا بیس پرکتیس فایر پاور سیسکو رو برو رعایت کن. بیس پرکتیس سویچ 3850 رو برو رعایت کن. الزام افتام بزن بغلش. هر چیزی بزن بغلش دیگه. به این میگن چی؟ شاخص. پنالتی قانونی از دست دادن اعتماد، محرمانگی، رشد معکوس، از دست دادن زندگی، پنالتی‌های مالی، ضررزیان مالی همین مسابقه ریسک. پس ریسک هم آشنایی دارید دیگه، درسته؟ کل هدف امنیت این 5 تا گام. از اسرائیل اومدن تدریس کردن، امریکا، آقا مدرس خوشگله، اونو که دوستش دارم، شرکت دوسته. این 5 تا گام. اولی چیه؟ ریسپانس، دیتکت، ریکاوری، آیدنتیفای، پروتکشنه. چیه اولیش؟ یعنی چی؟ شناخت چی؟ نه، شناخت مدیریت ریسک. تو آیدنتیفای ما چند تا کار انجام میدیم. 1 دارایی ها رو لیست میکنیم. لیستشو داریم؟ توی کاغذ، تو اکسل یا تو بلوک تو سامانه. درست شد دیگه. فرق نمیکنه. کاغذ، اکسل یا سامانه. دارایی ها رو داریم. گام بعدی چیه؟ ارزش گذاریه که گفتیم مدل. درسته؟ گام بعدی چیه؟ به ازای هر دارایی لیستی از آسیب پذیرایی که میتونه پتانسیل حمله داشته باشه چیکار می‌کنیم؟ تصور کنیم. مثلا آقا روته لبه شبکه من از 1 تا 10 8 اوکی. من دارایی رو لیست کردم، ارزش گذاری هم کردم. دارم چیکار می‌کنم؟ لیست آسیب پذیری‌ها. چه آسیب پذیریایی برای روته میتونم تصور کنم؟ احسن. بسیار پیچیده میس کانفیگوریشن. احسن. همین رو چیکار می‌کنیم؟ احسا می‌کنیم. یعنی یک دارایی ممکنه 100 تا سوراخ‌سنبی آسیب پذیر داشته باشه. گام بعدی چیه؟
تهدیداتی که از این آسیب پذیری ها میتونن سوء استفاده کنن. مثلا گفتیم بسوزه، علت سوزش چیه؟ نوسان برق. کیه نوسان برق؟ تهدید است دیگه. پس من به ازای هر دارایی ممکنه 100 تا آسیب پذیری 50 تا تهدید داشته باشم. خروجی آیدنتیفای چیه؟ مدیریت ریسک. چرا برن گام اول؟ چون قرآن ما نعوذ بالله چیه؟ مدیریت ریسک. هیچ مشاور دست تو سینه‌اش نمی‌کنه یه ستاره در بیاره بگه این درسته. مدیریت ریسک که میگی به شما، نه افتا نه مشاور. چی؟ این مدیریت ریسک تو طرح همسازی افتا هم هست. خب دیگه راحت. نام دوم چیه؟ پروتکشن. آقا محل تو تهران که اینجوریه، فقیرنشین و ثروتمندنشین و لاکچرنشین اینجا داریم، تو هر استانی داریم متاسفانه. خدا شاید تو امریکای فرهنگی اینجوری نیست. یه خیابونه میگن خیابون 7 نیویورک، حالا همین پولدارا اونجا، بقیه همه توی اسمت 3% جامعه. الان بوشه کدوم خیابونش که اون قیمت رو خونه بخریم؟ یه پروژه از شما بگیم خونه بخریم بوشه دیگه. من زمان جنگ پدرم خلبان جنگنده بود، اسکول و امیدیه و اینا بودیم. بوشه نبود. کدوم خیابون؟ چی؟ باغ زهرا؟ باغ با هنر. خانی آباد. خیلی باغ با هنر. فکر کنیم باغ با هنر خونه داریم. یه ویلای درنده‌اش. ارز الان چقدر دلار؟ ارز جهانگیری نه ها. الان چقدر؟ 50 یا راحت یه قیمت نمیدونم. فکر کنید 1 میلیون دلار تای کمد تو باغ هنر تو خونمون داریم. 1 میلیون دلار. چی میذاریم؟ یه دوربین میذاریم. شیک. نه سگی داری، نه دری داری، نه حراسی، نه فنسی، چی نداری، درسته؟ هیچی نداری، هیچ کنترل امنیتی نداری، فقط دوربین. دوست من قهرود میام چیکار میکنم؟ پولو برمی‌دارم. یه مقنعه، یه جوراب، یه چیزی مثلا میکنم میام پولو برمی‌دارم. دوربین چی نشون میده؟ یکی اومد قرض 183 درصد داره اندیشم این تحتون خالکوبیه ها، اومد پولو براش برد. به درت میخوره؟ توزیع امنیت ببین چی میگیم؟ پروژه اسکوسی اسپلانک مدل شنیدید دیگه؟ اسپلانک آراکسا شنیدید؟ تو کشور ما من که پروژه اسپلانک موفق ندیدم. اگر دیدید بگین به دوستان افسا بگین پرزنت کنن تقدیم کنن. من که ادعام از سال 89 تو حوزه اسکوسی کار میکنم، اون پروژه هم که من کارشناسم شروط تاش خراب بود. چرا میگیم اسکوسی خوب نیست؟ مثل دوربین است. یعنی شما ابزار هوش امنیتی دارید لاگ جمع‌آوری میکنه دیگه. تو خوردی رفته، حالا لاگو در بیار از اوکراین زدن. ارزشی داره؟ اونم نمیتونی بگی. چرا؟ چون درست کانفیگ نشده. پس میگیم اگر اسوسی ما که میگیم اسایم داریم، بومی، دوزی، آرکسایت، آی بی ام، اسپلانک لاگ هم جمع‌آوری میکنه ارزش نداره. پیشگیری به از درمانه. میگیم گام دوم چیه؟ یعنی چی پروتکشن؟ چیکار بکنیم؟ خب چی رو محافظت کنیم؟ با دست؟ با پتو؟ چی؟ خروجی گام یک چی بود؟ مدیریت ریسک. توی مدیریت ریسک ترم بهش RTP ریسک تریتمنت پلن. میگه طرحی که من میتونم اون دارایی که این ارزش داره جلو اون سوراخ سنبار رو بگیرم، تهدیدات رو استفاده نکنم. یعنی کنترل امنیتی. مثل چی؟ فایروال. مثل چی؟ مدیریت وصله. تو سازمانتون کیا مدیریت وصله ندارند؟ همه دارید؟ پچ منیجمنت دارید؟ چی دارید پچ منیجمنت دوستان؟ پچ منیجمنت خانم مهندسی دارید؟ خوب کانفیگ شده؟ آپدیت میگیره؟ یعنی الان ممیزی بکنیم شما هیچ پچی نیست که نزده باشی؟ ممیزی کجا رو؟ داخلی؟ بین‌المللی؟ توفنون؟ شرکت داخلی ها دوست داشتین با آقای سلیمانی بگی من ممیزیتون میکنم، اثبات میکنم ممیزی درست نبود. ادعا دارم رایگان دوستانه لسن لر کنیم. اصلا دلتون به این قوانین‌نامه خوش نباشه. اصلا کیا دیگه مدیریت وصله دارن؟ بقیه ندارید مدیریت وصله؟ یعنی کلاینت رو آپدیت نمی‌کنید؟ اتوماتیک با چه ابزاری؟ تکنولوژیتون چیه؟ همین WSPS رو بذاریم قرآنتون 3 سال بریم به سمت بلوغ. هیچ کار دیگه ای نکن. تو اسلاید بعدی اثبات می‌کنیم این WSPS یا هر تکنولوژی کاری مدیریت وصله رو انجام میده اولویت داره.
پس تو اینجا کنترل امنیتی رو انجام میدیم. وقتی همه کنترل امنیتی رو نسبت به ریسکا همه رو انجام دادیم، میریم تازه چی؟ دیتک. تازه میریم سراغ چی؟ SOC، سنسور گذاری. تو کشور ما درباره داریم ریسک چه ارتباطی؟ از سردخت کنترل امنیتی 4 تا هم داریم دیگه. سریع پرسنت اینجا. آقا اشتباهه. تو اول باید در خونه رو درست کنی، فنس بذاری، ها؟ آیفون قفل بذاری. حالا بعد دوربین بزنی. همه پیدات هم چی؟ دوربین. این بهترین نقشه راه دنیاست. یعنی از این ما